دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. اون 7 روز عروسی به سرعت برق و باد گذشت و ما دوباره به عمارت غمبار فرهادخان برگشتیم. خسرو هم با سعی می‌کرد دور و برم باشه و با نبود زلیخا انگار شجاعتش برای این کار بیشتر شده بود. مردادم که روز به روز افسرده‌تر میشد. طوری که دیگه منم واقعا براش نگران بودم. آخه ساعت‌ها یه گوشه میشست و به یه نقطه خیره میشد و حتی حرف نمیزد. پلکم نمیزد. اصلا انگار تو این دنیا نبود. زمانایی هم که تو اتاق بود کلامی با من حرف نمیزد، حتی جواب سلامم رو هم نمیداد. باورم نمیشد اینقدر ازم متنفر باشه. اما دیگه منم نسبت به اون بی‌تفاوت شده بودم. مثل دوتا غریبه با هم رفتار میکردیم. میدونستم که دوست نداره تو اتاق پیش من باشه و فقط به اجبار پدرش بود که مونده بود. روزها اسبه هم میگذشت و کماکان توی عمارت جو سنگینی برپا بود تا بالاخره سر و کله خواستگار پیدا شد. خواستگار برای گوهرتاج، پسری که از رجال سیاسی بود که با فرهادخان مراوده داشت. خانواده محترمی بودن و وضع مالی خیلی خوبی داشتن. گوهرتاج هم دختر خیلی خوبی بود. کارای عروسیشون خیلی سریع انجام شد و در عرض 2 هفته عقد و عروسی برپا شد. و چون داماد به خاطر شغلش باید برای سرکشی به یکی از شهرهای مرزی میرفت، عجلشون بیشتر بود و میخواستن زودتر این عروسی سر بگیره. این میون اما زنم و محلقا از شدت حسادت داشت دق میکرد. برای عروسی گوهرتاج خانواده‌ام اومده بودن و 1 هفته ای رو مهمون عمارت فرهادخان بودن. بعد از اتمام مراسمات عروسی، زمانی که خانواده‌ام قصد رفتن کردن، حال عجیبی داشتم. چند روزی هم بود که دل و دماغ نداشتم و فکر می‌کردم چون دارم به روزایی که خانواده‌ام قرار از پیشم برم نزدیک میشم این حالو دارم. اما مدام سردرد داشتم و دلپیچه. ولی هیچی نمیگفتم چون حوصله دیدن طبیبو نداشتم. اون روز که خانواده‌ام قرار بود راهی بشن، انگار به دلم افتاده بود که بعد از رفتنشون شوم‌ترین اتفاقات زندگیم قرار رخ بده. چون اون چنان با بغض بدرقشون می‌کردم که انگار قرار نبود دیگه ببینمشون. حال غریبی داشتم. بعد از رفتنشون یه شبانه روز کامل تو اتاقم موندم و فقط اشک ریختم. نمیدونم چرا، ولی این بار انگار بیشتر از همیشه دلتنگشون بودم و دلشوره عجیبی به جونم افتاده بود که خودم اونو به آبستن بودنم ربط میدادم. اسفند ماه بود و بوی عید به مشاممون میخورد که یه روز گلی با ترس در اتاقو باز کرد و با وحشت به من نگاه کرد و گفت: خانم جان، خان احضارتون کرده. بی تفاوت به چهره گلی نگاه کردم و گفتم: چه خبرته؟ الان میام. گلی که معلوم بود حسابی از یه چیزی ترسیده، آب دهنش رو قورت داد و با رنگی پریده گفت: خانم جان، خان خیلی عصبانیه. کارت بزنید خونشون در نمیاد. نگرانتونم. من که دیگه این عصبانیتای خان برام عادی شده بود، لبخند کمرنگی به چهره رنگ پریده گلی زدم و گفتم: چیزی نیست گلی، نگران نباش. خان همیشه عصبانی بوده و هست. با آرامش از سر جام بلند شدم و لباسمو مرتب کردم و همراه گلی راهی اتاق ارباب شدیم. وقتی رسیدم ارباب تنها تو اتاق کارش و پشت من ایستاده بود و دستاشو هم پشتش مشت کرده بود. این مدتی که عروسش شده بودم میدونستم وقتی که خیلی عصبانی میشه دستاشو اینطور مشت میکنه و پشتش قرار میده. چند ثانیه‌ای گذشت و بعد برگشت به طرفم و با عصبانیت همیشگیش گفت: از تو توقع نداشتم عروس. ناسلامتی از رگ و ریشه خودم هستی. قوم و خویش و خانزاده حرف آدمو زمین بزنه، از رعیت و غریبه چه توقعی میشه داشت؟ خان عصبانی بود و چشماش از خشم هر لحظه سرختر میشد و منم هاج و واج نگاش میکردم و معنی حرفاشو نمیفهمیدم. منو که تو این حال دید ادامه داد: مگه به تو نگفتم به فکر زندگیت باش؟ مگه نگفتم مهردادو به زندگی برگردون و امیدوارش کن؟ مگه نگفتم طبیب گفته حالش خوش نیست و سرشو باید گرم کنید تا بتونه گذشته رو فراموش کنه، تا خطایی دیگه نکنه، تا کاری دست خودش نده؟ تو واسه حرف من تره هم خورد نکردی دختر. و بعد با عصبانیت بیشتری محکم کوبید روی میز جلوشو، انگشت اشارش رو به سمتم گرفت و بلندتر فریاد زد: دختره خیره سر زبون نفهم. انگار نمیشه مثل آدم با تو حرف زد و ازت چیزی خواست. حتما باید زور و دعوا بالا سرت باشه. مگه من نگفتم تمام امیدم به توه؟ مگه نگفتم حال پسرمو خوب کن؟ در جواب این حرفاش سکوت کردم. حرفی برای گفتن نداشتم که یهو داد زد: گفتم یا نگفتم دختر؟ با دادش ناخودآگاه از جام پریدم. بله ارباب، عذر تقصیر.
عذر تقصیر داری؟ چه غلطا؟ عجب پررویی هستی تو دختر. چطور ببخشمت وقتی فهمیدم امروز مهرداد میخواسته با خوردن تریاک زندگی خودش رو تموم کنه؟ با شنیدن این حرف نه ترس برم داشت، نه تعجب کردم، نه حتی دلم سوخت. تازه تو دلم به جهنمی هم نثارش کردم. آخه مهرداد همون شبی که با بلقیس نجوای عاشقانه میکرد برای من تموم شده بود. مهرداد قلب و روحش متعلق به کس دیگه ای بود. متعلق به همون کسی که بیش از 2 ماه بود از مرگش گذشته بود، اما هنوز نتونسته بود فراموشش کنه. آه کشیدم و در دلم آرزو کردم که ای کاش مهرداد اصلا وجود نداشت. ای کاش هیچ وقت پای من به این عمارت منحوس باز نمیشد تا این غم رو تحمل کنم. فرهاد خان فریاد میزد و منو به این متهم میکرد که تو زندگی زناشوییم کوتاهی کردم. اما من غرق در افکار پریشون خودم بودم. به خودم که اومدم فرهاد خان رو عصبانی با چشمای از حدقه بیرون زده روبروم دیدم. به چشماش زل زدم. دلم میخواست صاحب این چشما رو از روی زمین بر میداشتم و یه جماعت رو از شهرش راحت میکردم. زل زدن منو که دید وحشیانه سیلی به صورتم زد که صدای بلندش تو گوشم پیچید. سرم از شدت این سیلی کج شد و قلبم برای 1000مین بار شکست. همش تقصیر پدرم بود که اینطور شد و من هیچ وقت نمیبخشیدمش. دستم رو روی جای سیلی گذاشتم و آروم مالیدم. اما دیگه حتی یه قطره اشکم نریختم که خان گفت تا امروز مراعات باری که در شکم داشتی و کردم که فلکت نبستم. اما انگار حالیت نیست که نباید حرف منو زمین بندازی. صبر کن بچت به دنیا بیاد، بلایی به سرت بیارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. دروغ چرا؟ قلبم به درد اومد و ترسیدم. چون خان هرچی که میگفت و عملی میکرد. میترسیدم از اینکه نکنه بعد از به دنیا آمدن فرزندم اونو از من بگیرن و منو به عمارت پدرم بفرستن. و با فکر کردن به این موضوع داشتم دیوونه میشدم. فردای اون روز 4شنبه سوری بود. از صبح تمام خدمه در حال جنب و جوش بودن و نان و شیرینی میپختن. اما من حال روحی و جسمی چندان خوبی نداشتم. هر چقدرم سعی میکردم مشکلاتمو فراموش کنم نمیشد که نمیشد. برای شبم قرار بود خدمه توی حیاط عمارت آتیش روشن کنه تا خان به همراه خانواده‌اش مراسم 4شنبه سوری رو به جا بیاره. اسکش رو توی حیاط عمارت خدمه بوته‌های علف رو موازی و با فاصله توی حیاط چیدن و دور تا دور حیاط رو هم تخت گذاشتن که اگه اهل عمارت هر کسی خواست بشینه راحت باشه. اهل عمارت هم جمع شده بودن. آتیشا رو برپا کردن و دیگه همه حضور داشتن. حتی بانویی که روحیه خوبی هم نداشت کنار کیومرث ایستاده بود و با آتیش نگاه میکرد. منم بالاجبار رفته بودم چون حوصله حرف و حدیث رو نداشتم. مهرداد اما گوشه از حیاط روی تخت نشسته بود و به شعله‌های آتیش چش سوخته بود. منم با دیدن قمرتاج و دختراش رفتم کنارشون و روی تختی که اونا نشسته بودن نشستم. هر کسی پا میشد و از روی آتیش میپرید. هنوز ساعتی از رفتنمون توی حیاط عمارت نگذشته بود که چند نفر با طبقای چش روشنی وارد حیاط عمارت شدن و ساز و دهل میزدن. اول فکر کردم که از رسومات روستاشونه که برای 4شنبه سوریه، اما با کامل وارد شدنشون به داخل حیاط و قرار گرفتن یکی از زنا جلوی محلقه خانم و اجازه گرفتم برای تقدیم کردن پیشکشا متوجه شدم که اونا برای خواستگاری از شیرین اومدن. تو دلم از این اتفاق هم خوشحال بودم هم ناراحت. خوشحال به خاطر اینکه کم کم رنگ غم داشت از این عمارت بیرون میرفت و ناراحت هم به خاطر دل برادرم سهند و همینطور دل خود شیرین که در گروه اسفندیار بود. با اومدن اون چند نفر و دادن خبر خواستگاری تو عمارت همه‌ای به پا شد. محلقا هم با دیدن این صحنه و طبقای زیبا و پرزرق و برقی که زرق و برقشون چشم همه اهل عمارت رو گرفته بود و گمان میرفت فرستادش از خانواده سرشناسی باشه بادی به قبقب انداخته بود و چشماش از فرط شادی برق میزد. همه اهل عمارت محو تماشای اون طبقه و افرادی که ساز و دهل میزدن شدن و کسی دیگه حواسش به آتیشی که داخل حیاط به پا شده بود و شعله‌هاش هر لحظه بیشتر و بیشتر میشد نمیرفت. اون زنی که از محلقا اجازه تقدیم پیشکشی رو کرده بود داشت براش توضیح میداد که از کجا اومده و کی هستن. در واقع اون زن ندیمه عمارت جمشید خان ارباب روستای بغل بود. داشتم با خودم فکر میکردم که احتمال خیلی زیاد فرهاد خان این همای سعادتی که رو شونه‌هاش نشسته رو پر نمیده و از این فرصت استفاده میکنه، چون پسرای جمشید خان اونطوری که شنیده بودم پسرای لایقی بودن. تو همین افکار بودم که یهو با صدای جیغی به خودم اومدم. تو یه لحظه کل عمارت رو سکوت برداشت و منی که تازه به خودم اومده بودم به سمتی که صدای جیغ اومده بود نگاه کردم. درست جلوی آتیشی که از همه دورتر بود نسبت به جایی که ایستاده بودیم
پیشکارای خان رو دیدم که در حال تکاپو و خاموش کردن آتیش بودن. انگار چیزی آتیش گرفته بود. گیج و منگ نگاشون میکردم که دیدم زنم و محلقا با جیغ و فریاد به طرفشون میدوه. دختراشم دنبالش. و من هاج و واج مونده بودم و اصلا فکرشو نمیکردم که اون چیزی که آتیش گرفته چی باشه. دستام یخ زده بود و از شدت ترس به خودم میلرزیدم. اما به خودم جرأت دادم و با گامای لرزون و بدنی کرخت رفتم جلوتر و در کمال ناباوری دیدم اون چیزی که تو آتیش داره میسوزه کسی نیست جز مهرداد، همسر من. مهرداد اون شب از مشغول بودن اعضای خانواده به خواستگارا و غفلت خدمه امارت که اونا هم مشغول نگاه به خواستگارا و طبقایی که فرستاده بودن شده بودن استفاده کرده بود و فانوسی رو که روی دیوار نزدیک تختی که روش نشسته بود و برداشته بود و نفتش رو روی خودش ریخته بود و درست مثل بلقیسی که بنابر گفته خودش عاشقش بود خودش رو سوزون. اصلا باورم نمیشد. وقتی گلی اونو دید و جیغ زد و اهل عمارت تازه فهمیدن که چه اتفاقی افتاده اصلا باورم نمیشد. چطور ممکن بود آخه؟ چطور داد نزده بود؟ یعنی اینقدر از این زندگی سیر شده بود که حتی تو شعله‌های آتیش هم هیچ صدایی ازش بلند نمیشد. اهل عمارت وقتی گلی اونو دیده بود و جیغ زده بود تازه فهمیده بودن که چه اتفاقی افتاده. اما ظاهراً دیر شده بود و کل وجود مهرداد و آتیش فرا گرفته بود. با دیدن این صحنه وحشتناک با هم شل شد و روی زمین افتادم و مات و مبهوت به صحنه نگاه می‌کردم. ظفرعلی و مراد و مشهدی حسن و چند تا خدمه دیگه هم با هر چی که به دستشون میومد سعی داشتن آتیشو خاموش کنن. اما آتیش حسابی شعله‌ور شده بود و تلاششون تقریباً بیفایده. آتیش شعله می‌کشید و محلقا روی زمین نشسته بود و فریاد می‌زد و گریه می‌کرد و صورتشو چنگ مینداخت. قمرتاج خانومم هر چقدر سعی داشت آرومش کنه نمیتونست. هرچند حال خودش هم بدتر از اون بود. شیرین و ستاره هم کنار مادرشون شیون و زاری می‌کردن و برای برادرشون مرثیه محلی می‌خوندن. همه دور تا دور مهرداد جمع شده بودن و فقط من بودم که تنهایی اون گوشه و دورتر روی زمین نشسته بودم و مات به سوختن شوهرم نگاه می‌کردم. شوهری که طفلشو به شکم داشتم. فرهاد خان هم سراسیمه و عصبانی فقط فریاد می‌کشید و به خدمه ناسزا میگفت و سرزنششون میکرد که چرا اینقدر سهل انگاری کرده بودن و از مهرداد غافل شده بودن. اون شب تو عمارت غوغایی برپا بود و قیامتی و به راستی مجلس عزایی برگزار شده بود. من اما نمیتونستم گریه کنم، نمیتونستم جلوتر برم. فقط نگاه میکردم به سوختن مردی که اسم همسر منو یدک میکشید. اما فکر و ذهنش پیش معشوقش بود. کارای مهرداد تو طول زندگی کوتاهمون رو توی اون واپسین لحظات از جلوی چشمم عبور میدادم. تموم کتکایی که بهم زده بود، تموم بی‌محلیاش، حتی حرفای عاشقونه‌ای که در گوش بلقی زمزمه کرده بود و شنیده بودم یادم اومده بود. غصه‌دار بودم. غصه‌دار رفتن شوهری که هیچ مهری ازش به دل نداشتم. اما اون پدر بچه‌ای بود که تو شکم داشتم. به حال یتیمی فرزندی که هنوز پا به این دنیا نگذاشته بود، آروم آروم اشک ریختم که دستیشونمو لمس کرد. و اون کسی نبود جز بانو. خودمو تو آغوشش رها کردم و به بخت بدم زار زدم و هر دو تو آغوش هم اشک می‌ریختیم و هرچی اشکای ما بیشتر میشد شعله‌های آتیش کمتر و کمتر میشدن. خدمه در تکاپو بودن و از حوض آب میکشیدن و میآوردن. کسی پتو دستش بود و دورش انداخته بود تا بالاخره آتیش خاموش شد. مهرداد رو به نزدیکترین اتاق رسوندن و طبیب خبر دادن. اما مهرداد اون تسلیم زندگی شده بود و آتشی که به جون خودش انداخته بود جونش رو ازش گرفته بود. اون دقیقاً شیوهی رو برای مرگ انتخاب کرده بود که معشوقش انتخاب کرده بود. زنم و محلقا روی جنازه سوخته پسرش افتاده بود و فریاد میزد و خدا رو التماس میکرد و هیچ کسی حریفش نمیشد. داخل حیاط عمارت قیامتی برپا شده بود. کوچیک و بزرگ، زن و مرد فریاد میزدن و شیون سر میدادن. بانو و مهداجم محکم منو گرفته بودن که به اون سمت نرم. اما من میخواستم برم. دلم میخواست برای آخرین بار مردی که اینطور ظالمانه به زندگی خودش پایان داده بود و به فکر بچه تو راهیش نبود و ببینم و ازش شکوه کنم. من تقلا میکردم و اونا منو با آرامش دعوت میکردن. توی همین لحظات بود و من پشت در اتاق مهرداد که قمرتاج چشمش به من خورد و از مهداج و بانو خواست منو به اتاقم ببرن. مهداجم چشمی گفت و باز تلاش کردن تا منو به اون سمت ببرن که تو همین لحظه زمانی که داشتیم از پشت در اتاق دور می شدیم بانو آهی کشید
و گفت این عمارت نسیاست. من از وقتی که یادم میاد این عمارت رنگ خوشی و شادی دائمی به خودش ندیده. اما من بی توجه به حرفای بانو توی این لحظات فقط داشتم به این فکر میکردم که یعنی بلقیس برای مهرداد چطور عشقی بود که بدون اون دیگه نتونه زندگی کنه و دقیقاً با همون شیوه خودش رو از بین برد. و با صدای گرفته لب زدم من باید با مهرداد خداحافظی کنم. اون پدر بچه منه. این حق منه که باهاش خداحافظی کنم. بانو و مهتاج دوباره سعی می‌کردن مانعم بشن. اما من با همون حال زار اونقدر پافشاری کردم تا بالاخره تسلیم خواسته من شدن و وارد اتاقی شدم که مهرداد داخلش خوابیده بود. اما هنوز قدمی به داخل بر نداشته بودم که محلقا برگشت به سمت پشت سرش و ما رو دید و همین که چشمش به من خورد مثل ببر وحشی به سمتم خیس برداشت و با گریه و فریاد و فحاشی به سمتم دوید و توی چشم هم زدن خودشو به من رسوند و شروع کرد به کشیدن گیسا. اونقدر این حرکتش سریع و غافلگیرانه بود که هم مهتاج و هم بانو نتونستن عکس‌العملی نشون بدن و یا حتی مانعش بشن. همونطور که موهامو میکشید با اون یکی دستش زیر گلومو گرفت و فشار داد و با خشم و صدای خشدار از گریه گفت ازت بیزارم دختری یه نحس. چقدر از تو باید بکشم؟ آخه یه آدم چقدر میتونه نحس باشه؟ تو پسر منو کشتی. تو باعث مرگش شدی. حقته وسط همین حیاط دارت بزنن. محلقا جیغ میزد و گلومو فشار میداد و فحاشی میکرد. اونقدر زورش زیاد بود که بانو و مهتاج حریفش نمیشده و منم دیگه احساس میکردم نفسهای آخرمو دارم میکشم و باید تسلیم مرگ بشم که صدای قمرتاج خانومو شنیدم و همون باعث شد جون تازه‌ای بگیرم. به هر بدبختی و جون کندنی بود قمرتاج خانوم تونست محلقا رو از روم کنار بکشه. به راستی که اگه اون زن توی عمارت نبود من مرده بودم. مهتاج و بانو منو بردن توی اتاقم، روی تخت نشستم و فقط زار زدم برای روزای بیکسی و تنهایی، برای روزایی که در آینده قرار بود برام اتفاق بیفته. میدونستم که زنم و محلقا امونمو میبره. میدونستم زندگیمو جهنمی تر از قبل میکنه. اون شب تا خود صبح فقط اشک ریختم و به درگاه خدا التماس کردم تا جون منو بگیره، بلکه روزای آینده رو نبینم. در واقع من از آینده و ظلم و ستمی که میدونستم این خانواده بر من روا میدارن میترسیدم. اون وقتی که شوهر داشتم این وضع حالم بود. حالا معلوم نبود چی به سرم میاد. تمام شب بانو و مهتاج لحظه چشم از من بر نداشتن و کنارم بودن. گاهی هم قمرتاج خانم به من سر میزد و جویای حالم میشد. اما توان اینو نداشتم که با اون هم کلام بشم و کارم فقط گریه بود. تا صبح شاید 10 باری به من سر زد. یه پاش اتاق من بود و یه پاش اتاق محلقا. اون شب بدترین شب زندگی من بود. فردای اون روز تمام عمارت سیاه‌پوش شده بود و قرار بود مهردادو به خاک بسپرن. قمرتاج خانمم دستور داده بود تا منو به مراسم خاکسپاری نبرن. اما اونقدر شیون‌آزاری کردم تا بانو و مهتاج تسلیم خواستم شدن و بعد از اینکه همه رفتن ما هم آروم آروم راهی شدیم. به سر مزار که رسیدیم مهردادو دفن کرده بودن. خودم رو روی خاکش انداختم و اشک ریختم. در واقع من برای خودم و سرنوشت شوم خودم اشک می‌ریختم، نه برای مهرداد. البته دروغ چرا؟ گاهی هم این میون خودم و مقصر مرگ مهرداد میدونستم. گاهی هم خودم رو تبرئه میکردم و با خودم میگفتم که نه، من مقصر نیستم. اون خودشو به خاطر عشقش کشت. اون در حق من ظلم کرد. تموم فکرش معشوقش بود، پس من مقصر مرگش نیستم. اما بازم با این دلداریایی که به خودم میدادم آرامش نمیگرفتم. مهتاج و بانو و گلی به زور منو از روی خاک بلند کردن و گوشه دورتر از قبل نشوندن. همونطور که نشسته بودم و به اطراف نگاه میکردم صدای زمزمه و پشپش زنای روستا رو میشنیدم که میگفتن دختره باعث شده پسر خان خودشو از بین ببره. اون وقت ببین چه ننه من غریبم بازی در میاره. یکی از زنای دیگه میگفت اگه بلد بود شوهرداری کنه شوهرش الان سینه قبرستون نخوابیده بود. حرفاشون پر از نیش بود و تا مغز استخونمو میسوزون. نمیدونم از ماجرای بلقیس خبر داشتن یا نه، که البته مطمئن بودم فرهاد خان اجازه نداده که ماجرای بلقیس به بیرون درس کنه. از حرفاشونم مشخص بود که انگار بیخبرن، ولی با وجود بیخبریم باز نیش به قلبم میزدن. زنم و محلقا هم که بدتر از همه. خانواده‌م هم وقتی خبر رو شنیده بودن خودشون رسوندن، اما به مراسم خاکسپاری نرسیدن و وقتی رسیدیم امارت اونا همون لحظه رسیده بودن. مادرمو که دیدم تو آغوشش دل سیر گریه کردم تا بلکه کمی سبک بشم. پشپشای اهل امارتون میون تمومی نداشت و
حسابی خانواده‌مو کنجکاو کرده بود که چرا مهرداد خودشو سوزونده. اما من جوابی نداشتم که بدم. برادرام هم سعی می‌کردن در لفافه ازم سوال بپرسن، اما من هر سری سعی می‌کردم تفره برم. مادرم هم گاهی میونه صحبتاش ازم سوال می‌پرسید و منم دوباره حال بدمو بهونه می‌کردم و جواب نمیدادم. اما از نگاهاشون می‌خوندم که از رفتارای محلقا و پچ‌پچای مردم یه چیزای هوایی دریافت کردن. خانواده‌ام تا 10 روز کنارم بودن و این مدت با بودنشون باعث شدن تا این غمو راحت‌تر پشت سر بذارم. مراسم‌ها که تموم شدم فکر می‌کردم دیگه میتونم با خانواده‌مون به عمارت پدریم برم و همین فکر و خیالات باعث شده بود که آرامش پیدا کنم. اما انگار همچین چیزی امکان نداشت، چون بعد از 10 روز خانواده‌ام بدون اینکه حرفی راجع به بردن من بزنن عزم رفتن کردن. اما من دیگه نمیتونستم ساکت بمونم. میدونستم اگه اینجا بمونم زنم و محلقا زندم نمیذاره. از رودابه که همدم همیشگیم بود خواستم با پدرم صحبت کنه تا منو با خودشون ببرن، تا از این محیط غمبار دور باشم. حتی اون موقع هم نگفتم که از محلقا میترسم، با اینکه میدونستم خودشون یه چیزایی فهمیدن. ولی رودابه با حالت ناراحت و غمگین چشمای مغمومشو به هم دوخت و گفت: تصدقت بشم دخترم. مادرت با صاحب خان صحبت کردن که تو رو ببریم، اما خودت که میدونی رسم زن جوونی که شوهرش به رحمت خدا رفته تا 1 سال از خونه بیرون نره. پدرت هم که میشناسی به رسم و رسومات طایفش بسیار پابنده و به خاطر همینم با فرهاد خان حرفی نزده، چون میدونست که صحبت کردنش بیفایده است. تازه از تو چه پنهون که به خاطر این درخواست پدرت با مادرت برخورد کرده و بحثشون هم شده. حرفای رودابه پتکی بود که به سر من فرود می اومد. از همه بدتر بی‌عرضه بودن پدرم ناراحتم میکرد که ناتوانیش در برابر فرهاد خان رو به رسم و رسومات طایفه ربط میداد. حرفی که رودابه زده بود و آب پاکی که روی دستم ریخته بود جای هیچ اعتراضی نداشت. خانواده‌ام رفتن و من تا 40 مهرداد حق نداشتم پامو از اتاقم بیرون بذارم مگر به وقت ضرورت، چون اینم رسم بود و لعنت به رسم و رسوماتی که پدرم و فرهاد خان اینقدر بهشون پایبند بودن. توی اون مدت هم جز قمرتاج و بانو و مهتاج و گلی هیچ کسی دور و برم نبود. فقط دوباری قابله‌ای که دستیار طبیب بود، اونم به درخواست قمرتاج و به دور از چشم محلقا منو معاینه کرد و هر دوبارشم من با چهره نگران و اخمایی در هم رفتش متوجه می شدم که خبرایی تو راهه و حتما حال فرزندم خوب نیست. اما این یکی دیگه برام قابل تحمل نبود. تمام زندگی من فرزندی بود که تو راه داشتم. تا حالا هم به خاطر اون بود که سر پا مونده بودم. طاقت نداشتم که اونو از دست بدم، با اینکه ندیده بودمش. اما توی اون مدت اون شده بود تنها همدم من. تو دلم برای سلامتیش دعا می‌کردم و از خدا می‌خواستم حداقل فرزندم و سالم نگه داره و تنها دلخوشیمو نگیره. اما گاهی هم با خودم میگفتم کاش بمیره و بی پدر به دنیا نیاد. چرا باید بچه‌ای رو به دنیا بیارم که قراره یه عمر یتیمی بکشه؟ خلاصه که اصلا حال روحیم مساعد نبود. هر دقیقه یه طوری فکر می‌کردم و تصمیماتم لحظه‌ای بود و احساساتم رو نمیتونستم کنترل کنم. آخه سن و سالی هم نداشتم و تحمل اون همه مصیبت واقعا برام سخت بود. بالاخره اون 40 روز وحشتناک که به قدر 40 سال گذشت پایان پیدا کرد و خانواده‌ام هم برای 40 اومده بودن و رفته بودن. اما قرار بود 1-2 هفته بعد برای درآوردن سیاه هستن اهالی عمارت برگردن. وقتی بالاخره بعد از 2 هفته خانواده‌ام با طبق‌هایی پر از خلعتی به عمارت برگشتن تا اجرای رسم رو به جا بیارن، پچ‌پچایی توی عمارت شنیده میشد. راجع به سرنوشت من، راجع به این که قراره بعد از این یک زن بیوه آبستن در عمارتی که چند مرد جوان درش حضور داشتن و چه به سرش بیارن. گلی هم این پچ‌پچا رو شنیده بود و یه روز سراسیمه و بدون در زدن خودشو پرت کرد داخل اتاقم و نفس زنون گفت: خانم جان چه نشستید که دارن براتون میبرن و میتوزن. اخمی بهش کردم و چیزی نگفتم. حوصله خودم هم نداشتم. خب این که معلوم بود. بایدم نگران آینده عروسشون میشدن. البته نگران من نبودن. اونا بیشتر نگران نوه تو راهیشون بودن. گلی از سکوت من استفاده کرد و دوباره با همون هیجان قبلش گفت: خانم جان، میگن ارباب با پدرتون در این مورد کلی صحبت کردن. قراره بعد از انجام رسم درآوردن سیاه تصمیماتی برای شما بگیرن. بازم این حرفاش برام اهمیتی نداشت و گلی رو از اتاق بیرون کردم. راستش اصلا حوصله گلی رو هم نداشتم. عصر همون روز قمرتاج به همراه مادرم به اتاقم اومدن.
تا منو که یکم سنگین شده بودم کمک کنن تا برای انجام رسم به مهمونخونه بریم. مادرم از توی گنجه لباس مناسب مشکی رنگی برام بیرون آورد تا بپوشم و مرتب و تمیز تو جمع حاضر بشم و همراه با مادرم و قمرتاج با گام‌های استوار قدم برداشتم و بدون خبر از چیزی که تو اون اتاق انتظارمو میکشید به سمت اتاق مهمونخونه رفتیم. وارد اتاق که شدم تمام افراد طایفمون از کوچیک تا بزرگ و همینطور معتمدین و ریش سفیدای روستا دور تا دور اتاق مهمونخونه نشسته بودن و انگار منتظر ما بودن. به محض ورود من محلقا خانم شروع کرد به اشک ریختن و با ناله اسم پسرش رو صدا میزد و آروم آروم رو پاش میکوبید. میدونستم از قصد این کار رو انجام میده و میخواد غیر مستقیم منو عذاب بده و باز هم خودسوزی پسرش رو گردن من بندازه. اما همین لحظه فرهاد خان چشخوره‌ای به اون رفت که باعث شد ساکت بشه. با اشاره فرهاد خان گوشه از اتاق که جای خالی بود نشستیم. اتاق در سکوت فرو رفته بود که حاجی یحیی یکی از ریش سفیدای روستا لب باز کرد و به نیابت از آقا جانم صحبت کرد و بعد از صحبت‌های معمول و ابراز همدردی مجدد به خاطر فوت پسر خان و خوندن شعری که دقیقاً مناسبتش برای این جور وقتا و از سیاه در آوردن بود برای کل خانواده دعا کرد که انشاءالله دیگه غم نبینن و از فرهاد خان اجازه گرفت تا خلعتیایی که خانواده من برای از عزا در آوردنشون تدارک دیده بودن و یکی یکی پخش کنن. انجام این کار بر عهده ساره بود و یکی از پیشکارهای پدرم که قسمت مردونه رو میچرخون. بعد از پخش شدن خلعتی‌ها میون اعضای خانواده که در مجلس حاضر بودن خان از پدرم تشکر کرد و تابی به سیبیلش داد. میخوام همینجا در محضر بزرگان روستا و تمام اهالی طایفه مطلبی رو عرض کنم که گفتنش در این روز و ساعت واجبه و چه بهتر که همه در این لحظه اینجا حضور دارن. پش و همهمه‌ای بین حاضرین در اتاق مهمونخونه افتاده بود. همه کنجکاو بودن که بدونن ارباب چه مسئله مهمی رو میخوان عنوان کنن. اما من بی تفاوت و بی توجه به خان کنار مادرم نشسته بودم و دستم آروم روی شکمم گذاشته بودم و تو فکر و خیال غرق بودم که با صدای پر اباحت خان به خودم اومدم و گوش به حرفاش سپردم. داغ اولاد خیلی سخته، به خصوص اگر جوونم باشه و بدتر از اون پدری چشم انتظار. اما از اون سخت‌تر بلا تکلیفی و بی سرپناهی ناموس اولاد آدمه. این جملات که از زبون خان بیرون اومدن تمامی مردای روستا با گفتن کلمه درسته و حق با شماست و احسن حرفش رو تایید کردن. اما تو دل من آشوبی به پا شده بود. میدونستم یه تصمیم شومی پشت این حرفای خانه. دستامو تو هم قفل کردم و تو دلم برای آرامشم ذکر میگفتم و به باقی حرفای ارباب گوش میدادم. انشاءالله هیچ کس داغ جوون نبینه. همه با صدای بلند الهی آمین گفتن. همونطور که همه میدونید در طایفه ما رسم نیست که عروسمون بعد از مرگ شوهر تنها و بیکس رهاشه. همونطور هم ما غیرت داریم و خوش نداریم که عروسمون، ناموسمون همسر غریبه بشه. قلبم از شنیدن این حرفا به سینم میکوبید. واقعا جدی داشتم برام تصمیم میگرفتن و منی که تا به حال هرچی گلی حرف فرام آورده بود بازم نسبت به این موضوع واکنشی نمیدادم و برام بی اهمیت بود. حالا در موقعیتش قرار گرفته بودم و انگار تازه میفهمیدم که قراره چه بلایی سرم بیاد و تازه معنی خودشون بریدن و خودشون دوختن و میفهمیدم. سرمو پایین انداختم و نفسم تو سینم حبس شده بود. از هیچ کسی تو مهمونخونه صدایی به گوش نمیرسید. خان گلویی از شربتی که کنار دستش بود تازه کرد و دوباره شروع کرد به حرف زدن. حالا دیگه 40 پسر خدا بیامرزمم تموم شده و همسر جوونشم که تا 2 ماه دیگه از لحاظ شرعی میتونه ازدواج کنه. اما مسئله اینجاست که این دختر فرزند پسر منو تو شکم داره. پس باید تا به دنیا اومدنش صبر کنیم. عجله‌ای هم نداریم. شرع و عرف اینطور میگه. انشاءالله بعد از به دنیا اومدن بچه عروسمون بازم تو این امارت میمونه. همونطوری که رسم داریم. و به امید خدا به عقد یکی از پسرام در میاد. خان این حرفو زد و همه حرفش رو تایید کرده. و همون لحظه حاج یحیی به همراه بقیه معتمدین و ریش سفیدای روستا بلند شدن و عزم رفتن کردن. حاج یحیی در حالی که دستای خان رو در دستش میفشرد گفت: انشاءالله به بیمنتون مبارکی باشه خان. ما هم بریم و رفع زحمت کنیم که بعد از این محفل خانوادگیه و خودتون بتونید سنگاتون رو وا بکنید. خانم ازش تشکر کرد و اونا رفتن. ما هم برای بدرقشون ایستاده بودیم. در همون حالی که ایستاده بودم سرم حسابی گیج میرفت و حالت تهوع داشتم. اما دستای مادرم رو تو دستم گرفته بودم تا بتونم خودم رو کنترل کنم که نیفتم. بعد از رفتن مهمونا خان اجازه داد که بشینیم
با همون حال زار کنار مادرم نشستم. اما جو حاکم بر اتاق خیلی سنگین بود. یه نگاهی به اطرافیانم انداختم. رستم و سهند و سهراب توی این مجلس حضور داشتن و هر سه اونا ابروهاشون در هم گره خورده بود و مشخص بود عصبانی‌ان. نگاهی به پدرم انداختم. از چهرهش حالشو نمیتونستم بفهمم. طبق معمول چهرهش بی تفاوت بود. مادرم هم که دستاشو دستام بود از فرط اضطراب یخ زده بود و میدونستم اونم داره به این فکر میکنه که قرار من چطور تو این خانواده بازم قربانی بشم. تازه خانواده من هیچ کدوم از مشکلات منو تو اون خونه نمیدونستن. تو این افکار غرق بودم که فرهاد خان روی پای پدرم زد و با خوشحالی گفت: خب پسرم جان، اینم قولی که داده بودم بهت. گفته بودم که نمیذارم دخترت که ناموس منم هست به خانواده اینا اهل بره. خیالت راحت. گفته بودم که رسم طایف رو زیر پا نمیذارم. پدرم مؤدبانه از خان تشکر کرد. اصلا نمیتونستم درکش کنم که اینقدر راحت در برابر گفته های خان تسلیم شده باشه یا حتی خودش پیشنهاد اجرای رسم داده باشه. میدونستم به رسم و رسومات بیش از اندازه پایبنده، اما نمیدونستم در این حد که گویی انگار خودش التماس خانه کرده که بیا و دختر منو به عقد یک از پسرات در بیار. خان دوباره رو به جمعیت ادامه داد: خداوند 4 پسر به من داد که یکیشون قسمت نبود بمونه، اما 3 پسر دیگه دارم که هر 3 با لیاقت و رشیدن و سری تو سرا دارن. با این حرفش زیر چشمی به اردشیر که درست روبروم نشسته بود نگاه کردم که نیشش تا بناگوش باز شد و احتمالا فکر میکرد که قراره با من ازدواج کنه. اما نمیدونم چرا این فکر رو پیش خودش کرده بود. اردشیر فقط 2 سال از من بزرگتر بود، یعنی 15 ساله بود. برادرش که 20 سال سن داشت هیچ وقت منو نفهمید. پس چطور اون با این سن کمش برای به دست آوردن من نقشه میکشید؟ خان دوباره گفت: اما همونطور که میدونید رسم طایفه بر اینه که برادر بزرگتر عروس خانواده رو زیر پر و بالش بگیره. با این حرف خان قیافه اردشیر دیدنی بود. هرچی که تو ذهنش رشته کرده بود پنبه شد. پسر یه جا علق چی پیش خودش فکر کرده بود؟ حال خودمم دست کمی از اون نداشت. پس اینطور که خان میگفت من با کسان کیومرث میشدم. این برای من با فاجعه فرقی نداشت. قلبم تو سینم تون تون میکوبید. من اصلا دلم نمیخواست ازدواج کنم، چه رسد که هوای کسی بشم. من فقط دلم میخواست به عمارت پدریم برگردم. با این حرفای خان دوباره همهمه و پشپش توی اتاق پر شد. بانو هم بدتر از من وارفته بود و اونقدر عصبانی بود که دونه های درشت عرق روی پیشونیش رو میدیدم. حال کیومرثم دیدنی بود. اونم از فرط عصبانیت گوشاش سرخ شده بود و رگ گردنش بیرون زده بود. میدونستم از این تصمیم راضی نیست. کیومرثی که تو این مدت من شناخته بودم خیلی آقاتر و محجوبتر از این حرفا بود که سر زنش هوو بیاره یا به ناموس برادرش حتی بعد از مرگش چش داشته باشه. اون حتی با اینکه جانشین خان بود و بانو براش تا مدت‌ها پسری نیورده بود، اما بازم خام حرفای زنم و محلقا نشده بود و سر همسرش هوو نیورده بود. دلم واسه هر ستامون میسوخت. حالم هم هر لحظه بدتر و بدتر میشد که یهو چشمام افتاد به مشتای گره خورده از خشم سهراب. باورم نمیشد این سهرابه که از این تصمیمی که برای من گرفتن این همه ناراحته. اما فایده‌اش چی بود؟ اون که کاری از دستش بر نمی اومد. همه کار پدرم بود که فعلا هیچ کاره بود. خان دوباره ادامه داد: انشاءالله بعد از دنیا آمدن نوام صیغه عقد رو جاری می‌کنیم. و رو کرد به پدرم: شما حرفی ندارید پسرم جان؟ در همین لحظه سهند از جاش بلند شد و با خشم به پدرم نگاه کرد و لب باز کرد که حرفی بزنه که پدرم با غیظ نگاش کرد. پدر و پسر با نگاهشون داشتن برای هم خط و نشون می‌کشیدن. در همون لحظه سهند بدون اینکه حرفی بزنه به طرف در اتاق رفت و پشتبندش سهرابم از جاش بلند شد و با خشم به پدرم و ارباب نگاه کرد و 2 برادر با هم اتاقو ترک کردن. با رفتنشون خان رو به پدرم با عصبانیت گفت: صاحب، ادب یاد بچه‌هات ندادی؟ این چه کاری بود کردن؟ چرا وسط حرف بزرگتر از اتاق بیرون رفتن؟ پدرم شرمسار گفت: عذر تقصیر خان، جوانند و خام، شما ببخشید. هرچی شما هم بفرمایید همون انجام میشه. رستم که مشخص بود حالش دست کمی از 2 برادر دیگم نداره رو کرد به فرهاد خان و با ابهت گفت: فرهاد خان، ما خوش نداریم خواهرمون هوای کسی بشه. فرهاد خان اما که انگار این حرف خیلی براش گرون تموم شده بود سر برادرم داد زد: گستاخی نکن رستم، اینجا عمارت منه و من تصمیم میگیرم. پدرم با اخمش به رستم فهموند که ساکت باشه. رستم هم با اینکه کاملا مشخص بود دلش میخواد حرف بزنه و اعتراض کنه سکوت کرد. خان با لحن ملایم تری گفت: مگه میخوایم خواهرت رو به اسارت ببریم که اینطور میکنی جوون؟
مگه هوا بودن چه اشکالی داره؟ اصلا 2 زن داشتن در سیره پیغمبره. مگه خود من 2 زن ندارم؟ هیچ مشکلی هم با هم نداره. تو هم بهتره به حرف بزرگترت احترام بذاری. بعدش هم رسم طایفه اینه که برادر بزرگتر عقدش کنه. هرچند من اگر اردشیرم کوچیک نبود، نمیذاشتم به قول تو خواهرت هوو بشه. بازم میگم، هوو داشتن و هوو شدن رو نه بد میدونم و نه در طایفمون ناشناخته است. تو خود سر زنت هوو نیار. مختاری. اما اینجا من خانم و خواهرتم عروس ماست. پس این منم که تصمیم میگیرم که چه کاری انجام بدیم، چه کاری انجام ندیم. ارباب چقدر راحت با این مسئله برخورد میکرد. از خودش و افکارش حالم داشت به هم میخورد. و تو دلم لعنت میفرستادم به آقا جانم که هرچی میکشیدم زیر سر آقا جانم بود. آخه آقا جانم چه گندی زیر دست فرهاد خان داشت که اینطور سکوت میکرد و اینطور در برابر خواسته هاش کوتاه میومد. مگه من گلابتون امارتش نبودم؟ پس چطور با من اینطور رفتار میکرد؟ چطور اینقدر سرنوشت من براش بی تفاوت و بی اهمیت بود؟ اما این فکر و خیالات چه سودی داشت؟ خان دیگه حرفاشو زده بود و تصمیمشو گرفته بود. هرچند که هیچ کس از این تصمیم راضی نبود، اما همه مجبور پذیرش بودن. خان دوباره شروع کرد با پدرم در مورد این رابطه صحبت کردن، اما من دیگه حرفاشو نمیشنیدم. سرم خیلی بیشتر از پیش گیج میرفت و زندگیمو تباهتر از قبل میدیدم. که در همون حال چشمم خورد به خسرو که کنار 2 برادر دیگه‌اش نشسته بود و چهره‌اش در هم بود. حتی از کیومرزم ناراضی‌تر به نظر می اومد و فقط من بودم تو اون مجلس که دلیل این ناراحتی و نارضایتیش رو میدونستم. اون مدت‌ها به من نظر داشت و حتما پیش خودش خیال کرده بود که بعد از مرگ مهرداد میتونه با من ازدواج کنه. اما تصمیم خان و رسم طایفه همه نقشه‌هاشو نقشه برآب کرده بود. ناراحتی و خوشحالی اون اما برای من اهمیتی نداشت. در هر صورت توی این خانواده موندن مساوی بود با شوربختی، با نگونبختی و من بیچاره اسیر تو زندونی بودم که پدرم برام ساخته بود. خان دوباره گلویی صاف کرد و گفت: پسرم جان، چون دخترت بیوه است مراسمی قرار نیست باشه. پس بهتره همین الان که اینجا هستید و همه دوره هم هستیم مهر و شیربهاشو معین کنم و بعدم سر همون موعد مقرر یه صیغه عقد مختصر خونده بشه و برن سر خونه زندگیشون. چطوره؟ موافقید؟ پدرم هم موافقتش رو با سیاه بختر شدن من اعلام کرد و گفت: هر طور شما صلاح بدونید خان. هر روزی که شما تعیین کردید میتونید عقدش کنید. اختیاردار شمایید. پدرم با این حرفش حجت رو تموم کرد و دیگه جای هیچ حرفی نذاشت. هیچ وقت فکر نمی کردم روزی برسه که اینقدر از پدرم ناامید بشم و بدم بیاد. فرهاد خان تو همون مجلسم قول داد مهر و شیربهایی که برای ازدواج با مهرداد قولش رو داده بود به پدرم بپردازه و در این بین فقط من میدونستم که تو ازدواج قبلیم پای معامله در میون بوده و تو این ازدواجم هم همینطور. حرفا زده شد و تصمیمات گرفته شد، اما من تو دلم آشوب به پا بود. واقعا دیگه نمیتونستم اونجا بمونم و اونجا با همینطور نگاه‌های پر از خشم بانو و چهره پر از حسرت و ناراحت کیومرث رو تحمل کنم. برای همین از خانه اجازه گرفتم و دست در دست مادرم از مهمون خونه خارج شدیم. قدمی نمیتونستم بردارم. اگه مادرم نبود قطعا نقش زمین میشدم. تا رسیدیم به اتاقم مردم و زنده شدم. بعد از اون روز شوم و رفتن خانواده‌ام روزی نبود که صدای جر و بحث خان و کیومرث توی عمارت نپیچه و روزی هم نبود که بانو که حالش از من بدتر بود با کیومرث بحث و دعوا نداشته باشه و صداشون به گوش اهل عمارت نرسه. منم اون روزا از شدت اضطراب و نگرانی برای آینده نامعلومم حالم خیلی بد بود و بی‌دلیل تب‌های شدید می‌کردم و طبیب با معاینه من به زنده موندن فرزندم اصلاً امیدوار نبود. روزهای خیلی سختی رو می‌گذروندم. مرگ رو جلوی چشمام می‌دیدم و از این بابت خوشحال بودم که می‌میرم و این همه سختی رو تو این دنیا تحمل نمی‌کنم. اما عمرم به دنیا بود. اون چند روز حالتی مثل خواب داشتم و خیلی چیزی از اتفاقاتی که دور و برم اتفاق می‌افتاد و متوجه نمی‌شدم. ولی حس می‌کردم که دور و برم شلوغه و طبیب و قابله در حال رفت و آمدن. تا اینکه یکی از همون روزا حس درد شدیدی تو ناحیه شکم داشتم. قابله‌ای که دستیار طبیب بود بالا سرم بودن و میشنیدم که میگفتن زودتر از زمان مقرر دارم فارغ میشم و باید منو به شهر برسونن. اما یادم اونقدر درد شدید شده بود که دیگه امکان جابجایی من نبود و بالاخره با کمک اون قابله من زایمان زودرس کردم و توی آخرین لحظات از حال رفتم و دیگه چیزی نفهمیدم. وقتی چشمامو باز کردم قمرتاج خانم بالای سرم بود و اونجا بود که شنیدم فرزند نارسم رو که پسر هم بود
چند لحظه بعد از تولدش از دست دادم. از این بدتر دیگه نمیشد. تحمل این غم بزرگو دیگه نداشتم. تا تونستم تو آغوش قمرتاج خانم اشک ریختم و گریه کردم. قمرتاج خانم از مردن فرزندم بسیار ناراحت بود، اما مدام خدا رو شکر میکرد که با اون شرایط سختی که داشتم تونسته بودم با مرگ بجنگم و زنده بمونم. اما خودم از این زنده موندن اصلا خوشحال نبودم. اونا حتی به خانواده‌ام هم خبر نداده بودن که فرزند من از بین رفته. خب هر کسی هم جای اونا بود خبر نمیداد، چون که پدرم اختیار منو تمام و کمال به خان داده بود و شونه از زیر بار مسئولیت من خالی کرده بود. پس بود و نبودشونم واسه من فایده‌ای نداشت. روزا برام تلخ‌تر از قبل شده بودن. امارتم هر روز نارومتر از قبل. مدام صدای جنگ و دعواهای کیومرث و پدرش به گوش میرسید و من تو دلم به بخت خودم لعنت میفرستادم. با دیدن این اوضاع روز به روز افسرده تر از قبل میشدم. دلم میخواست بلایی سر خودم بیارم. اما من اصلاً آدم این کار نبودم. از گلیم شنیده بودم که خسرو چندین و چند بار با خان دعوا شده که اون به جای کیومرث و به عقد خودش در بیاره و ظاهراً به خاطر بیمیلی شدید کیومرث برای ازدواج با من، خان کم کم راضی به ازدواج من با خسرو شده بود. اولش فکر می‌کردم گلی خبر رو اشتباه شنیده یا داره از خودش در میاره، اما وقتی از زبون قمرتاج خانم شنیدم فهمیدم حقیقت داره و من شده بودم گوشت قربونی تو دستای این خانواده و میچرخیدم. غمم بعد از شنیدن این تصمیم جدید بیشتر و بیشتر شده بود. هر روز خودم رو توی اتاقم حبس می‌کردم و فقط اشک می‌ریختم و برای آرزوهای برباد رفتم عزاداری می‌کردم. اینکه خودت نخواهی اما مجبورت کنن هوای یه نفر دیگه بشی و زندگی تو رو خرابه‌های زندگی یه نفر دیگه بسازی واقعا وحشتناکه. حالا اون شخص بانو یا زلیخا باشه هیچ فرقی نداره. مهم این بود که من بدون اینکه خودم بخوام داشتم زندگی زن دیگه ای رو نابود می‌کردم. چقدر از خودم بدم میومد و این چند وقت چقدر از خودم متنفر شده بودم. احساس پوچی می‌کردم و هیچ چیزی حتی خبر اومدن پدرم و سهراب و سهند به امارت فرهاد خان خوشحالم نکرد. تمام طول روز تو اتاق موندم. برای شامم مجبور شدم به اتاق مهمون خونه برم، چون بعد از مدت‌ها فرهاد خان تصمیم گرفته بود همه اعضای خانواده دور هم شامو صرف کنن. با پدر و برادرامم خیلی سرد برخورد کردم. میلی هم به غذا خوردن نداشتم، اما بعد از شام خان اجازه خروج از اتاق رو نداد و من حتم داشتم که قرار تصمیم جدیدش رو توی جمع اعلام کنه. واسه همینم نگهمون داشته بود. اینطورم که متوجه شده بودم خودش به دنبال پدرم فرستاده بود و برای اعلام تصمیم نهاییش اونو به اینجا دعوت کرده بود. خان بعد از اعلام تصمیمش گفت درسته که رسم طایفه برادر بزرگه، اما چون خود خسرو پیش قدم شده و ابراز علاقه کرده صلاح ندونستم که به خواستش تن ندم و اینو همه باید بدونید که ابراز علاقه خسرو به زن برادر سابقش همین 1 ماه اخیر به وجود اومده، وگرنه پسرای من هیچ وقت به ناموس دیگری چشم نداشته و ناموس برادرشون رو ناموس خودشون میدونن. جالب بود که خان بدون اینکه کسی بپرسه خودش بحث مدت علاقه خسرو به منو پیش کشیده بود که مبادا حرف و حدیثی پشت سرش در بیاد. پدرم هم مثل همیشه بیچون و چرا موافقتش رو اعلام کرد و لبخند زد. رفتارش جوری بود که کاملا نشون از رضایتش میداد و منو بیشتر از قبل از خودش ناامید میکرد. خسرو هم که اون شب نیشش تا بناگوش باز شده بود. بانو کیومرث اما نفس راحتی کشیده بودن و فقط زلیخا بود که مغموم و برافروخته بود. مونده رو جایز ندونستم و از قمرتاج خانم خواستم که اجازه‌مو از خان بگیره که برگردم به اتاقم. خدا رو شکر خان با رفتنم از اتاق موافقت کرد و من رفتم. اما چند دقیقه بعد از رفتنم صدای فریاد خان و جیغ و دادهای زلیخا رو میشنیدم. زلیخا داشت با خان جر و بحث میکرد و خانم ناسزا بارش میکرد. از این همه کشمکش و دعوا دلشوره بدی به جونم افتاده بود. از طرفی از خسرو متنفر بودم، از طرفی سر قضیه بلقیس با توجه به حرفایی که لحظات آخر عمرش زده بود میدونستم که زلیخا تو نزدیک شدن مهرداد و بلقیس به هم دخالت داشته و با خودم میگفتم اون موقع که کینه‌ای از من به دل نداشت با زندگیم این کارا رو کرد. وای به حال الان که به چشم حبوب من نگاه میکرد. دلم برای خودم، برای مروارید 13 ساله بی پشت و پناه میسوخت که اسیر این قوم ظالم شده بود. سرمو میونه دستام گرفته بودم و کنج اتاق کس کرده بودم که صدای در اتاقم اومد. فکر می‌کردم حتما گلیه، واسه همین بدون اینکه تکونی به خودم بدم با صدای ضعیف که انگار از ته چاه بیرون میومد اجازه دادم که داخل بشه. چند لحظه بعد از باز شدن در هیچ صدایی نیومد. سرمو بالا آوردم و با دیدن 2 برادرم
که نگران و ناراحت نگاه می‌کردن، متعجب و ترسیده از جا بلند شدم. سحن نزدیک اومد و زیر چونمو گرفت و سرمو بالا آورد. خیلی سعی کردم که خودمو کنترل کنم و اشکم سرازیر نشه. اما درست همون لحظه‌ای که سحن با ناراحتی به چشمام سر زده بود، نم اشکی چشمامو پر کرد. برادر مهربونم دیدن اشکامو طاقت نیاورد و چونمو رها کرد و کلافه دستی توی موهاش کشید و به طرف پنجره رفت. سکوت و غم بین هر سه ما حاکم بود. اشکام بی صدا میریختن و تون تون با چارقتم پاکشون میکردم تا برادرام نبینن و آشفته حالتر نشن. اما سهراب که تموم حواسش به من بود، این صحنه رو دید و جلوتر اومد و از توی جیبش دستمالی بیرون آورد و داد دستم. بدون اینکه حرفی بزنم دستمالو گرفتم و اشکامو پاک کردم. سهرابم روشو برگردون و رفت کنار صحن و هر دو به بیرون از اتاق نگاه میکردن. هنوزم صدای فریادهای خانه و جیغ زدنهای زلیخا میومد. سهراب دستشو مشت کرد و محکم به دیوار کنارش کوبید و با عصبانیت گفت: لعنت بهت فرهاد خان، لعنت بهت. پا تند کردم و رفتم سمتش. ترسیدم دستش خدایی نکرده آسیب دیده باشه. واسه همین آروم دستشو تو دستم گرفتم و شروع کردم به وارسی. فقط کمی سرخ شده بود. با حسرت به صورتم نگاه کرد و آه کشید. با خودم به این فکر می‌کردم سهرابی که اصلا به من روی خوش نشون نمیداد که اینقدر تغییر کرده بود و مهربون شده بود که حالا به خاطر خواهرش اینطور آشفته احوال بود. تو همون لحظه صحن چشم از پنجره گرفت و رو به سهراب گفت: یعنی خواهر ما قرار هووی این عجوزه بشه؟ سهراب صورتش رو جمع کرد و با تنفر گفت: دقیقاً. زنک عجوزه‌ای بیش نیست. اینا دیگه کیه؟ و بعد دوباره ادامه داد: من اصلاً نمیدونستم خواهر ما با همچین قوم ظالمی طرفه. مگه اینا فامیل ما نبودن صحن؟ مگه سالهای زیادی نیست که ما با اینا نشست و برخاست و رفت و آمد داشتیم؟ به خاطر همینم آقا جان مرواریدو به اونا سپرد. پس چرا این کارا رو میکنن؟ اینا دیگه کیه؟ چطور این همه وقت نشناختیمشون؟ صحن به میونه حرفش اومد: من از همون اول مخالف این ازدواج بودم. اما آقا جان گوشش به حرف دهکار نبود. آقا جانو که میشناسی، حرف خودشه. سهراب کلافه دستی به ریشاش کشید. من اگه میدونستم که اینا اینطور وحشی و هارن، هر طور شده بود جلوی آقا جانو میگرفتم. صحن نیشخندی زد: چی میگی سهراب؟ اون موقعی که شما حواستون نبود من حواسم بود. اما آقا جان به هیچ صراطی مستقیم نیست. من کم خودمو با آب و آتیش نزدم که این ازدواج صورت نگیره. اما مگه گوش داد؟ به خاطر همین موضوع ازدواج مروارید با کیومرث برادر شوهرش هم که یادته چقدر با اون تو عمارت خودمون بحث کردیم. دیدی که چطور رفتار کرد و گفت که ما حق دخالت نداریم. سهراب لبخند تلخی زد و حرفشو تایید کرد و گفت: با اینکه این رسمو قبول ندارم، اما بازم وقتی پدر مرغش یه پا داشت و گفت که رسم طایفه است و باید اجراش کنیم، حرفی نزدم و کوتاه اومدم. اما حالا دیگه نمیتونم اینجا بشینم و ببینم خواهرمو مثل گوشت قربونی تو هر دستی میچرخونن. از خسرو متنفرم. اصلا چشواک نیست. از اون بدتر زنشه. این زنه که یه هار و عجوزه خواهرمونو بیچاره میکنه صحن. اما فرهادم که از همشون بدتر. انگار داره با خدمش حرف میزنه. یادش رفته اون دختر عروسشه. پدر ما هم دلش خوشه که خواهرمونو با این قوم ظالم سپرده. اینا به خودشون رحم نمیکنن. اون وقت میخوام به خواهر بیوه ما که شوهری بالا سرش نیست رحم کنن. این حرفو که از زبون سهراب شنیدم، ناخودآگاه گریه‌های آرومم تبدیل به حقیق شد و به طرف تختم رفتم و روش نشستم و دستامو جلوی صورتم حائل کردم و زدم زیر گریه. دیگه تاب و توان مقاومت و پنهونکاری و آروم جلوه دادن حالمو نداشتم. انگار منتظر بودم تا برادرام حرفی بزنن. انگار منتظر بودم تا حامی بودنشونو از میون کلماتشون بفهمم. صحن و سهراب متعجب و دستپاچه به سمتم اومدن. صحن جلوی پام زانو زد و التماسگونه گفت: مروارید آبجی، چته؟ چی شد؟ چرا اینطور گریه میکنی؟ سهرابم کنارم روی تخت نشست و رو به صحن گفت: مطمئنم یه چیزایی هست که مروارید به ما نمیگه. این حال خراب و این گریه ها. و حرفش رو ادامه نداد. صحن رو کرد به من و گفت: سهراب درست میگه. همینطوره مروارید حرف بزن. به ما بگو. ما میدونیم تو به این ازدواج راضی نیستی. پس خواهش میکنم حرف بزن. شاید از ما کاری بر اومد. مگه ما برادرات نیستیم؟ پس چرا با همون حرف نمیزنی دختر؟ ما هر کاری که از دستمون بر بیاد برات انجام میدیم. جان مادر جان حرف بزن. حق غمون نمیداد که حرف بزنم. انگار تازه راهی برای سبک شدن پیدا کرده بودم و تا جایی که میشد گریه میکردم. انگار منتظر حرف برادرم بودم
که خودمو خالی کنم. برادرام که دیگه متوجه شده بودن مشکلات من فراتر از هوای زلیخا شدنه، هر دو از جا بلند شدن و طول و عرض اتاق قدم می‌زدن و تو فکر بودن و من همچنان اشک می‌ریختم. سهند اما دیگه طاقت نیورد و اومد دوباره کنارم نشست و با لحنی آروم و دلجویانه شروع کرد به حرف زدن و ازم خواست تا منم حرف بزنم، تا هر چیزی که روی دلم سنگینی میکنه رو بهشون بگم. منم دیگه سکوتو جایز ندونستم و آروم آروم و شمرده شروع کردم به حرف زدن. اول از خسرو و ذات خرابش و نیت و هوسبازیش گفتم. همه چیزو تعریف کردم، حتی زمانی که نشون شده یه برادرش بودم و تو عمارت پدریمون بودم و اونم به من نظر داشت و سر راهم سبز میشد. حتی حرفایی که اون روز تو کلبه بهم زده بود و من انگار اون روز عجیب قدرت گرفته بودم از امنیتی که دو برادرم برام ازش دم زده بودن. واسه همین فقط حرف میزدم و همه چیزو گفتم. اذیت‌های زنم و نیش و کنایه‌های زلیخا. حتی از زمانی که مهرداد به خاطر معاشرت با قمرتاج خانوم کتکم زده بود و زبونم بند اومده بود. فقط زمانی که میخواستم از خیانت مهرداد بگم مکث کردم. اون مرده بود و دستش از این دنیا کوتاه بود و انگار یه چیز درونی، یه نیروی خاصی در وجودم اخطار میداد که فعلا راجع به این موضوع حرف نزنم. منم فقط همین یه مورد و قلم گرفتم. سهراب بعد از شنیدن این حرفا از زبون من اونقدر عصبانی بود که صورتش سرخ شده بود و رگ گردنش ورم کرده بود. سهندم درست مثل اون عصبانی و بهت زده بود و دست برد به سمت یقش و دکمه بالایی پیراهنش رو باز کرد و نفس عمیقی کشید. چند دقیقه دو برادرم مات و مبهوت به گوشه خیره بودن. میدونستم که اونا هم باورشون نمیشه خانواده عمو فرهاد، کسی که یه عمر باهاشون ارتباط داشتیم، همچین بلایی سر من آورده باشن. سهراب از جاش بلند شد و با عصبانیت گفت باید یه کاری کنیم سهند. من میرم با آقا جان حرف بزنم. سهند دوی جلوی سهراب و سد راهش شد و با تشر گفت با کدوم آقا جان میخوای حرف بزنی؟ هان؟ آقا جانی که خواهرمونو به خاک سیاه نشون، همون پدری که برای حرفای هیچ کدوممون ارزش قائل نشد، همون پدری که جاه و مقام جلوی چشماشو گرفت، همون پدری که غرور و تکبر ارباب بودنش مانع از انعطافش میشه. و بعد بلندتر فریاد زد با کدوم پدری سهراب؟ هان؟ اون پدر ماست. نه نیست، به خدا قسم نیست. هیچ وقت قبولش نداشتم و الانم که هرگز ندارم. سهراب که انگار از این حرفا قانع شده بود قدمی به عقب برداشت و به من نگاه کرد. حق با توئه سهند، اصلا تو درست میگی، اما دست رو دست بذاریم تا خواهرمون زن اون شارلاتان بی‌حیا بشه. سهند نگاهش رو به من دوخت و با آرامش گفت یه فکری دارم سهراب، نمیذارم هیچ اتفاقی براش بیفته. و بعد از چند لحظه سکوت ادامه داد فراریش میدیم. من که برای لحظاتی برق و امیدی به دلم افتاده بود، با شنیدن کلمه فرار از زبون برادرم دلشوره‌ای به جونم افتاد و شوکه بهشون نگاه کردم. نمیدونستم چه منظوری داره و چه فکرایی میکنه، اما فقط اینو میدونستم که این کار شدنی نیست و اگه کسی بفهمه خیلی برامون گرون تموم میشه. و مطمئنم پدرم هم بعد از این کار یا منو از خانواده طرد میکنه یا زنده منو دفن میکنه. سهرابم که انگار فکرش با من یکی بود با عصبانیت به سهند گفت زده به سرت داداش. میدونی اگه بفهمن هم مرواریدو میکشن هم ما دوتا رو بیچاره میکنن. سهند نزدیکم اومد و به چشمام خیره شد. نمیکشن. مگه قراره مروارید برگرده عمارت پدر؟ میبرمش یه جای دور از همه این هیاهو تا زندگی کنه. سهراب عصبانی شد و سر سهند داد زد. تو دیوونه ای سهند. میخوای خواهرمونو کجا ببری؟ میخوای اسیرش کنی؟ میخوای اون فراری باشه و از سایه خودشم بترسه؟ این شو زندگی؟ تو زده به سرت احمق. نمیفهمی داری چی میگی. اصلا ما به درک. این دختر وضعش از اینی که هست بدتر میشه. اینجوری میخوای خواهرتو نجات بدی؟ سهند تموم قد جلوی سهراب ایستاد. پس چی کار کنم؟ دست رو دست بذارم تا این قوم ظالم بیشتر از قبل خواهرمونو اذیت کنن؟ دست رو دست بذارم تا این مردک هیز حرومی که هر دومونم از گذشتش با خبریم خواهرمونو تصاحب کنه؟ سهراب، تو خودت خوب میدونی که خسرو خواهر ما رو واسه زندگی نمیخواد، برای هوس میخواد. هر دومونم خوب این آدم هوسبازو میشناسیم. نه سهراب، من نمیتونم دست رو دست بذارم تا خواهرم زن یه مرد خیانتکار بشه. خیانتو هیچ جوره نمیتونم بپذیرم. نمیتونم دست روی دست بذارم و سکوت کنم. و در حالی که چونش از شدت خشم میلرزید فریاد زد. دیگه نمیتونم سکوت کنم سهراب. ناموسمونه، خواهرمونه. خسرو هوسبازه. خواهرمونو دق میده. تو که میدونی جزای خیانت تو خانواده صاحب خان چیه.
اگه بذاریم زن خسرو بشه و اون نامرد بهش خیانت کنه، اون وقت اون راه میفته. سهراب بفهم برادرم، بفهم. سهراب اما در این ناراحتی آرامش خودش رو حفظ کرده بود، هرچند که مشتاش از شدت خشم گره شده بود. اما رو به سحن کرد و گفت چشم برادرم، چشم، حتما یه کاری میکنی، اما فرار راهش نیست. توی اون لحظات من فقط به برادرام نگاه میکردم. هر دوشون برای زندگی و برای آینده من ناراحت بودن و من اون لحظه چقدر احساس خوشبختی میکردم که اونا رو دارم، هرچند که میدونستم کاری از دستشون واسه من بر نمیاد. با حرفای آخر سحن تو فکر فرو رفتم و با خودم فکر کردم که چه خوب شد من راجع به خیانت مهرداد حرفی نزدم، وگرنه همونطور که سحن گفته بود خون را میافتاد بین دو خانواده. سهراب رو کرد به هر دومون. سحن جان، یه فکری میکنیم و مروارید رو نجات میدیم، اما این راهش نیست. سحن بازم نگران بود و همچنان معتقد بود که فرار بهترین گزینه است. برا بعدش هم میگفت راه حلی در نظر داره، اما سهراب معتقد بود که میتونه با آقا جانم حرف بزنه. موقع خواب برادرام راهی اتاق مهمون شدن، اما قبل از رفتن سحن نزدیکم اومد و آروم، جوری که فقط خودم بشنوم گفت من نجاتت میدم آبجی، واسه فرار خودتو آماده کن و به هیچ کس حرفی نزن و اعتماد نکن، حتی به سایه خودت. ما تو مبهوت نگاش کردم، هم دلم میخواست از این جهنم نجات پیدا کنم، هم از عواقبش میترسیدم. میدونستم که بعد از فرار مشکلات زیادی در پیش دارم. میدونستم پدرم با فرهاد خان اگه بفهمن همه جا رو زیر پا میذارن تا منو پیدا کنن. از هر دوی اونا بدتر خسرو بود، اون که ادعاش میشد دوستم داره و سالها چشمش به منه. پس 100% دنبال عشقش همه جا میومد، هرچند که میدونستم از عشق خبری نیست و فقط یه هوسه. اما چیزی که خوب میدونستم این بود که وقتی پیدا میکردن عاقبتی وحشتناکتر از اون چه که بشه تصورش کرد انتظارمو میکشید. از فکر کردن به عواقب فرار تنم به لرزه افتاد، حتی فکرشم داغونم میکرد. اون شب خیلی با خودم کلنجار رفتم و تا صبح پلک روی هم نذاشتم و فقط فکر کردم به همه چیز و همه کس، حتی به عاقبت پدر و مادرم. بعد از این کار میدونستم بین دو طایفه جنگ میشه، میدونستم مادرم غصه میخوره، اما موندن در اینجا هم دیگه از تحمل خودم خارج بود. واقعا در دوراهی بدی گیر کرده بودم و نمیدونستم باید چی کار کنم. بازم مثل همیشه به خدا توکل کردم و از خودش کمک خواستم. دمدمای صبح شده بود و من هنوز بیدار و به مهتاش که مدام از این پهلو به اون پهلو میشد نگاه میکردم. آخه از وقتی مهرداد اون بلا رو سر خودش آورده بود هر شب گلی و مهتاش کنارم میخوابیدن. گهگاهی هم قمرتاش خانم میومد پیشم میخوابید. اما ستاره و شیرین که مثل پدر و مادرشون منو مقصر مرگ مهرداد میدونستم، بعد از اون ماجرا دیگه به اتاقم نیومده بودن. حتی شیرین انگار مهر برادرم هم از دلش بیرون کرده بود، چون در مراسم ختم با اینکه حال روز خوشی نداشت و عزادار بود، اما با همه خوب و مؤدبانه برخورد میکرد و از حضورشون تو مراسم ختم تشکر میکرد، به جز خانواده من و خصوصا برادرم اسفندیار. نزدیکای اذان صبح بود که احساس کردم چیزی به پنجره اتاقم برخورد کرد. اول توجهی نکردم و فکر کردم توهمه، اما دوباره تکرار شد. گلی و مهتاش غرق خواب بودن، اما من چون بیدار بودم متوجه صدا شده بودم و البته در کل خواب سبکی داشتم. واسه همین آروم رفتم پشت پنجره. اول کسی رو ندیدم، ولی وقتی خوب چشم انداختم و دور و بر رو نگاه کردم دیدم سحن از پشت درخت و بوته ها بیرون اومد و در حال مرتب کردن لباسش بود. پس برادرم بود که با سنگ به شیشه زده بود. چقدر با دیدنش دلم از قبل قرص‌تر شد. از همون پشت بوته ها اشاره زد تا به حیاط برم. پاورچین از اتاق خارج شدم و وارد حیاط شدم. فقط نگران بودم که مبادا گلی یا مهتاش بیدار بشن و متوجه نبودنم. به حیاط که رسیدم بدو به سمت بوته ها و درخت‌ها رفتم. حیاط کاملا خلوت بود و اهل عمارت تو خواب. سحن با دیدنم بدون سلام آروم گفت مروارید، آبجی، وقت زیادی نداریم. هر لحظه ممکنه کسی ما رو ببینه و مشکوک بشه و مراقبمون باشه. خوب گوش بده ببین چی میگم. از حرفاش وحشت زده نگاش کردم. نمیدونستم تو سرش چی میگذره. حرفاش بوی دردسر میداد. توی حرکت سریع و غافلگیر کننده یه ورق کوچیک مچاله شده از جیبش در آورد و دست منو گرفت و کف دستم گذاشت. گیج نگاش کردم که با عجله گفت زود باش جا قایمش کن. در و دیوارای این عمارت گوش و چش دارن. بدون درنگ حرفشو گوش دادم و کاغذ کوچیکو تو آستین لباسم پنهون کردم و تو اون تاریکی به چشمای براق برادرم خیره شدم. آروم و شمرده گفت
سهراب را راضی کردم که فراریت بدیم. با شنیدن این حرفش تپش قلبم تند شد و لب باز کردم به اعتراض که سهند سریع انگشتش رو مقابل بینیش گذاشت و گفت فقط گوش بده. این بهترین راه مروارید. به خدا از دست این قوم ظالم خلاص میشی. اینجا بمونی هر روز میکشنت. سهرابم قول داده کمکمون کنه. صبح که به امارت خودمون برگردیم از رستمم کمک میگیریم. فکر عاقبتش هم نکن. خودم تا آخرش پشت تمابجی. سهرابم پشتته. الانم چون ممکن بود کسی هر دومونو اینجا ببینه شک کنه، فقط من اومدم بهت خبر بدم. حرفای سهند اونقدر برام عجیب و دلهره آور بود که احساس می‌کردم یه چیزی توی معده‌ام در حال تکون خوردنه و هر لحظه ممکنه بالا بیارم. سهند تند حرف میزد و من حتی توان اعتراضم نداشتم. مروارید، منو ببین. این چه حال روزیه که داری؟ روز و ساعت قرارمونو داخل اون کاغذ نوشتم. بعد از اینکه خوندی و حفظش کردی نابودش کن. ما بعد از صبحونه همراه پدر عازم روستا میشیم و بعد با سهراب و رستم میریم که کارهای بعد از فرار تو انجام بدیم و جایی واسه دست و پا کنیم. مروارید، تو رو به خدا همکاری کن و سر تاریخی که توی اون کاغذ نوشتم تو محل مورد نظر حاضر شو. محل مورد نظرم 100 قدم بعد از پرچینای حیاط پشتیه. تا قبل از اونم مراقب رفتارت باش که کسی شک نکنه. چند روز تحمل کنی همه چیز درست میشه. مجبور بودیم تاریخ فرار رو چند روز عقب بندازیم تا هم کسی شک نکنه و هم جایی برای پنهون شدنت بعد از اینجا پیدا کنیم. وگرنه از خدامون بود همین الان فراریت بدیم. نفسم تو سینه حبس و زبونم قفل شده بود. نمیتونستم حرفی بزنم و حتی مخالفتی کنم. سهند در حالی که خودش از من آشفته تر بود با لحنی آروم و مهربون مثل همیشه گفت مواظب خودت باش گلابتون امارت اربابی. و در حالی که به سمت اتاق مهمونخونه نگاه اشاره می‌کرد دوباره گفت من و سهراب تا عمر داریم پشتتیم. از هیچی نترس آبجی جونم. به جایی که اشاره می‌کرد نگاه کردم. تاریک بود. خیلی واضح نمی‌دیدم. اما میونه همون تاریکیم دو چشم براق سهراب رو می‌دیدم که تماشامون می‌کرد. نگاهش رو روی خودم حس می‌کردم. با دیدن این دو برادرم تو این لحظه و شنیدن این حرفا عجیب قدرت گرفته بودم. و یه لحظه احساس کردم انگار قدرتمندترین دختر روی زمینم. نگاهمو از اتاق مهمونخونه گرفتم و به صورت مضطرب سهند چشم دوختم. نگام کرد و با لبخند ملیح همیشگیش گفت حالا برو دیگه تا کسی نیومده. مراقب خودت و اون کاغذم باش. یادت نره چیا بهت گفتم. با یادآوری کاغذ قلبم دوباره به تپش افتاد. میترسیدم که لو برم. با اشاره دست سهند که به سمت اتاقم بود زیر لب خداحافظی کردم و وارد اتاقم شدم. مهتاج و گلی کماکان غرق در خواب بودن. کاغذ مچاله شده رو تو آستینم لمس کردم و از اینکه سر جاش بود خیالم راحت شد. به طرف گنجه رفتم تا چادر نمازمو بردارم. بعد از برداشتن اون دست بردم داخل آستینم و کاغذ رو بیرون کشیدم. اتاق نور زیادی برای خوندن اون نداشت. برای همین ناچار اون رو زیر یکی از پارچه‌های ترمیدوزی شده پنهون کردم تا به موقعش بخونم. بعد از خوندن نماز نمیدونم کی خوابم برده بود که گلی سر سجاده صدام زد و بیدار شدم. میگفت پدرم و برادرام عازم رفتنن. از اتاق بیرون رفتم. موقع خداحافظی به صورت سهراب نگاه کردم. بیقرار و نگران بود، اما سعی میکرد نگرانیشو از من پنهون کنه. لبخندی تصنعی زدم و چشمامو روی هم گذاشتم تا خیالش از بابت من راحت بشه. سهند اما چشماش میخندید و من خوشحال بودم که اون حداقل مثل سهراب نگران نیست و این حال خوب و نگران نبودنش خیالمو از بابت فرارم راحت میکرد، چون میدونستم به نحو احسن کارا رو با آرامش مدیریت میکنه. موقعی که دستاشو تو دستم میفشردم سعی کردم خودمو بهش نزدیک کنم و زیر لب طوری که کسی نشنوه گفتم هنوز امانتی تو نخوندم، اما خودمو برای تاریخی که در اون نوشتی آماده میکنم. سهند نفس عمیقی کشید و فقط سری تکون داد. لحظه آخرم پدرم دست خسرو رو تو دستاش فشرد و رو به ارباب گفت دخترمو به شما میسپارم، مراقبش باشید. و بعد مستقیم تو چشمای خسرو نگاه کرد و با مهربونی گفت همسر خوبی براش باش، تمام امیدم به توئه. خسرو هم نیششو تا بناگوش باز کرد و با لبخند گفت خیالتون راحت ارباب، مثل چشمام ازش مراقبت میکنم. اون لحظه که خسرو این حرفو میزد به چهره سهند و سهراب خیره شدم. صورت سهراب از خشم جمع شده بود، اما صورت سهند کماکان میخندید و گوشه لبش نیشخندی داشت که سعی میکرد پنهونش کنه تا کسی نبینه و نقشه‌هاش نقش براب نشه. سهند همیشه همینطور بود، پر از آرامش و لبخند. چند دقیقه‌ای پدرم با فرهاد خان و خسرو صحبت کرد و منو به زعم خودش به اونا سپرد و بعد هر سه سوار بر اسباشون شدن و تاختن و رفتن.
این بار بعد از رفتنشون هم احساس ترس داشتم، هم آروم بودم. چون میدونستم روز آزادیم نزدیکه. بعد از بدرقه اونا به طرف اتاقم رفتم. با وارد شدم به اتاقم یاد اون تیکه کاغذ پاره افتادم. واسه همین گلی رو فرستادم دنبال کاری و بهش تأکید کردم که میخوام استراحت کنم و مزاحمم نشه. وقتی از رفتنش مطمئن شدم، سری رفتم سراغ گنجه و کاغذ رو برداشتم و توی جورابم پنهون کردم تا وقتی خواستم به مستراح برم ناپدیدش کنم. تمام بدنم به لرزه افتاده بود. آخه من تا حالا از این کارا نکرده بودم. همش میترسیدم که کار اشتباهی انجام بدم و لو برم. تقریبا بعد از ظهر بود که قمرتاش خانم به دیدنم اومد و خبر داد که خان دستور داده چند روز دیگه به همراه خسرو برای خرید عروسی بریم. با اینکه میدونستم روز مقرر تو این عمارت نیستم، اما بازم از این کار چندشم شد. قمرتاش خانم تأکید کرد که برای آخر هفته و خرید رفتن به شهر حسابی آماده باشم و به خودم برسم. چشمی گفتم و دیگه پیشو نگرفتم. چقدر عذاب وجدان داشتم که به قمرتاش خانم چیزی نگفته بودم و مخفیانه میخواستم برم. اما برادرم سهند خیلی تأکید کرده بود که کسی چیزی نفهمه. کمی بعد از رفتن قمرتاش خانم بود که زلیخا بدون در زدن با عصبانیت وارد اتاقم شد. ترسیدم و از جا پریدم و روی تختم نشستم. اونقدر عصبانی بود که خون جلو چشماشو گرفته بود. چند قدم فاصله بینمونو پر کرد و با عصبانیت سرم فریاد کشید. حالا واسه من میخوای بری خرید؟ زنک هرزه، همین که جفت با اومدی تو زندگی من بس نبود که حالا میخوای خریدم بری و برای شوهر من چیتان پیتان کنی؟ خبرها چقدر توی اون عمارت زود پخش میشد که هنوز به ثانیه نکشیده من شنیده بودم. زلیخا سراغم اومده بود. با همون حالت عصبانیتش دوباره فریاد زد. میری به فرهاد خان میگی با این ازدواج مخالفی. میگی از خسرو متنفری و بعدم گورتو گم میکنی و از این عمارت میری. اینو گفت و یورش آورد به سمتم و یقه پیراهنمو تو دستش گرفت و جوری که احساس میکردم دارم خفه میشم چنگ مینداخت به گلو. منم هر کاری میکردم نمیتونستم دستش رو باز کنم. تقلا میکردم و میخواستم داد بزنم تا کسی به فریادم برسه که گفت به جون یه دونه بچم اگه این عروسی سر بگیره کاری میکنم که هر روز آرزوی مرگ کنی. میدونی که میتونم. اینا رو گفت و بدون اینکه وایس جوابی بشنوه یقمو ول کرد و راشو کشید و از اتاق بیرون رفت. منم کمی سرفه کردم تا حالم سر جاش بیاد. اون روز به هر بدبختی بود وقتی به مسترا رفتم از شر اون کاغذ خودم رو رها کردم و بعد از اون تمام تلاشمو میکردم که تو عمارت کسی بهم مشکوک نشه. اما تا یه حدی میتونستم آرامشمو حفظ کنم. بیشتر از اونو دیگه از دستم خارج بود و ناخودآگاه اضطراب تمام وجودمو گرفته بود. بالاخره روز مقرر برای فرار رسید. دل تو دلم نبود. نمیدونستم بعد از فرار چه چیزی انتظارمو میکشید. اما دیگه تصمیممو گرفته بودم و باید میرفتم. باید خودمو خلاص میکردم. از صبح اون روز دلم آشوب بود، اما وسایلی که نمیتونستم با خودم ببرم. فقط مقداری پول و طلا برداشتم و با هر جون کندنی بود صبح و عصر رسوندم. و دوباره بعد از ظهرش گلی رو فرستادم پی نخود سیاه، بلکه متوجه اضطراب من نشه. از که شد قمرتاش خانم مثل همیشه برای سر زدن اومد به دیدنم. دلم براش واقعا تنگ میشد. زن خیلی خوبی بود و لطف زیادی به من داشت و با محبت تموم به چهرش زل زدم. تمام اجزای صورتش رو تو ذهنم سپردم. تو این عمارت فقط و فقط دلم برای اون بود که تنگ میشد. اون شب وقت خواب مهتاج برای خواب دوباره به اتاقم اومده بود. منم خستگی رو بهونه کردم و از گلی خواستم زودتر جاشونو بندازه تا بخوابیم. میخواستم زودتر مهتاج و گلی بخوابن تا بتونم برم. آخه تا ساعت قرارم با برادرام چیزی باقی نمونده بود. گلی جای خودش و مهتاج انداخت و من روی تختم مثل همیشه دراز کشیدم و خودم رو به خواب زدم. گلی که چراغ گردسوز رو خاموش کرد نفس عمیقی کشیدم و اضطرابم چندین برابر شد. هرچی به ساعت رفتن نزدیکتر می شدم تپش قلبم شدت بیشتری می گرفت. بعد از ساعتی آروم از تختم پایین اومدم و تو تاریکی رفتم بالای سرشون تا چک کنم ببینم خوابن یا نه. وقتی از بابت خواب بودنشون خیالم راحت شد آروم از اتاق بیرون رفتم. سعی کردم به بی صداترین حالت ممکن از اتاق بیرون برم. وارد ایوون که شدم با احتیاط ایوون رو چک کردم تا ببینم کسی اونجا هست یا نه. کسی نبود. آروم آروم از پله ها پایین رفتم. خوشبختانه نور مهتاب همه جا رو روشن کرده بود. واسه همین نیاز به چراغ گردسوزی که از توی اتاق برداشته بودم نبود. اونو کنار پله ها گذاشتم و به راهم ادامه دادم. حیاط عمارت غرق در سکوت بود و
جز صدای جیرجیرک‌ها هیچ صدایی به گوش نمی رسید. با ترس و اضطراب قدم برمی داشتم. قلبم اونقدر تند می زد که احساس می کردم الان از سینم بیرون می زنه. دیگه کامل وارد حیاط شده بودم و کل حیاط رو از نظر گذروندم. خبری نبود. از کنار حوض گذشتم. آروم آروم به طرف پرچینی که سهند گفته بود حرکت کردم. دور تا دور حیاط عمارت پرچین داشت و دیوار نبود. در عمارت هم همینطور. یه در چوبی بزرگ بود. به در نگاه کردم و نگهبانی رو اونجا دیدم که 7 کله خواب بود. واسه همین آروم آروم به سمت حیاط پشتی که قرارمون بود شروع کردم به حرکت و فقط نگاه کردم که مطمئن باشم کسی اونجا نباشه. آروم آروم در حال حرکت به سمت حیاط پشتی بودم که صدای ظفرعلی رو شنیدم که با فریاد ارباب و پسراش رو صدا میزد و انگار میخواست از چیزی با خبرشون کنه. قلبم برای لحظاتی از حرکت ایستاد. به اطرافم نگاه کردم تا برم جای قایم بشم. اما راهی نداشتم. حتی به پشت سرم هم دیگه نگاه نکردم. دلخوش به این بودم که شاید ظفرعلی منو ندیده باشه و برای کار دیگه اینطور فریاد بزنه. واسه همین گفتم شاید هنوز منو ندیده و خواستم خودمو بندازم پشت مطبخ که با صدای گلی که میگفت اون راهاش خانم جان اونجا جلوی مطبخه. دنیا رو سرم خراب شد. پس منو دیده بودن. اما خودمو نباختم و هرچی قدرت داشتم جمع کردم توی پاهام و دویدم. پشت سرمو نگاه نمی کردم و فقط می دویدم. نفسم به شماره افتاده بود. اما راهی نبود. توی همون لحظات متوجه شدم که همه به دنبال من میان. صدای خسرو رو میشنیدم که داد میزد و ازم میخواست بایستم. اما توجهی بهش نمی کردم. من فقط به رفتن فکر می کردم. به آزادی و رهایی. نباید زحمات برادرم رو هدر میدادم. اگه یکم تندتر میرفتم بهشون میرسیدم و با هم از اینجا فرار میکردیم. همزمان که میدویدم حواسم به صداهام بود که بدونم چقدر بهم نزدیک شدن. اینطور که از صداها میشنیدم تمام مردای عمارت دنبالم میدویدن. حیاط پشتیم خیلی بزرگ و تاریک بود. جلوی پامو به خوبی نمیدیدم. از دویدن زیادم نفسم به شماره افتاده بود. اما صدای خانم میشنیدم که ناسزا میداد و میگفت حتما کسی اون طرف پرچینا منتظرشه. با این حرف نفسم به شماره افتاد و تپش قلبم شدیدتر شد. احساس میکردم دیگه خون توی رگام جاری نیست. میترسیدم که برادرامو ببینن و خون ریزی را بیفته. از اینکه برادرامو اذیت کنن میترسیدم. چون از این خانی که من میشناختم همه چیز برمی اومد. چون ممکن بود هر لحظه به من برسن و بعد برادرامو ببینن. با این فکر لحظه‌ای پاهام شل شد. اما با به خاطر آوردن چشمای حمایتگر برادرام موقع خداحافظی از این عمارت جون تازه‌ای به پاهام برگشت و امید دوباره‌ای به دلم برگشت و قدممو تندتر کردم و با خودم گفتم من میرم. هر چه باد آباد. پرچینا رو که پشت سر بذارم 100% با اسبی که برادرم با خودش آورده به زودی از اینجا دور میشیم. چون خان و باقی مردای عمارت پیاده داشتن دنبال من میدویدن و تا میخواستم برسن به استبل و اسباشون رو زین کنن طول میکشید و ما میتونستیم فرار کنیم. همینطور میدویدم و جلوی پامو نمیدیدم. فقط امیدوار بودم که پایان این راه خوشبختی و آزادیم باشه. در حال دویدن بودم که یه لحظه پام پیش خورد و افتادم رو زمین و چون لبه یه پرتگاه کوچیکی بودم قل خوردم و افتادم پایین. اون سرازیری یا همون دره خیلی کوچیک و کم ارتفاع بود. اما من چون تعادلم رو به خاطر پیش خوردن پام و خوردن زمین از دست داده بودم قل خوردم افتادم اون پایین. وگرنه به حالت عادی و روشنایی به راحتی میتونستم از روش عبور کنم. در حالی که تمام بدنم به خاطر برخورد با سنگا درد میکرد و با 2 دستم بازومو میمالیدم و سعی میکردم تا بلند شم و پیش برادرام برم، خسرو رو بالای سرم دیدم. توی یه لحظه دنیا جلوی چشمام ایستاد و با خسرو چش تو چش شدم. تنها ایستاده بود و با حسرت به چشمام نگاه میکرد. با اینکه اون لحظات حسابی شوکه شده بودم، اما از چیزی که تو چشمای خسرو دیدم 4 ستون بدنم لرزید. تو چشمای خسرو نه خشم بود، نه نفرت و نه حتی انتقام، بلکه واسه اولین بار حس کردم عشق تو چشماش میبینم، حمایت رو میبینم. درسته من هیچ وقت عاشقش نشده بودم، اما جنس نگاه خسرو رو میشناختم. نگاهش درست مثل سهند به شیرین بود و تنها فقط همون شب این نگاهو از خسرو دیدم. زمانی که به خودم اومدم یاد برادرام افتادم که احتمالاً منتظر من بودن و ممکن بود هر لحظه گیر آدمای خام بیفتن. کار من که دیگه تموم بود و گیر افتاده بودم، اما نمیخواستم اونا هم به سرنوشت من دچار بشن. من طبق اون چیزی که سهند گفته بود
نزدیک 2 برادرم بودم و درست پشت پرچینا اونا منتظرم بودن. تو فکر بودم که کاری کنم. هر لحظه اون ساعت برای من مثل سال میگذشت. تنها چیزی اما که به ذهنم رسید فریاد کشیدن بود. واسه همین شروع کردم به داد و بیداد و از خسرو خواهش کردم که کاری با من نداشته باشه. اما در واقع داشتم به برادرام علامت میدادم. خسرو متعجب نگام کرد و گفت من که کاریت ندارم ضعیفه و پوزخندی زد. همون لحظه خان هم با تعدادی از مردای عمارت رسید و وقتی منو دید به افرادش دستور داد تا دور اطرافو بگردن. خان با عصبانیت اما صدای آروم گفت حالا میخواستی از عمارت من فرار کنی ضعیفه؟ در حالی که خودمو بازنده میدیدم و چیزی برای از دست دادن نداشتم با صدای بلند زدم زیر گریه. میدونستم ممکنه به خاطر این کارم از خان کتک بخورم، چون اون زمان خیلی بد میدونستن که دختر اینطور بلند گریه کنه طوری که نامحرم صداشو بشنوه. اما واسه من مهم نبود و فقط به رفتن برادران فکر میکردم. همونطور که حدس میزدم خان به سمتم هجوم آورد تا کشیده این نثارم کنه که خسرو مانع شد و ازش خواهش کرد فعلا چیزی به من نگه و خودش به داخل اون گودال اومد و سعی کرد منی که تازه تونسته بودم بشینم و بلند کنه و به بالا ببره که تو همون حال من صدایی از پشت پرچین شنیدم و با خودم فکر کردم که احتمالاً برادرام نشونه های منو دریافت کردن و در حال فرارن. اما بازم مطمئن نبودم. تو افکارم غوطه‌ور بودم که خان با عصبانیت رو کرد بهم. با کی وعده داشتی دختر یه هرزه؟ حرفش مثل پتکی توی سرم کوبیده شد. فکر اینجاشو نکرده بودم. اشکام این بار واقعا سرازیر شدن. خسرو کمکم کرد و بالا اومدم. خان همچنان به جونم غر میزد و بد و بیراه میگفت و منو به هر چیز نامربوطی متهم میکرد، اما خسرو سعی داشت اونو با آرامش دعوت کنه. ولی تلاشش بیفایده بود. خان مدام ناسزا میگفت و تهمت میزد که خسرو گفت ارباب من قول میدم دیگه اجازه ندم این اتفاق بیفته. ارباب دوباره فریاد زد تو ساکت شو بیلیاقت. آبرو برامون نذاشت. عروسمونه، ناموسمونه. آبرومونو برد. قرار سنت بشه اینطوری مراقبش بودی که بساره بره؟ اسمت روش بوده و خواسته فرار کنه. معلوم نیست با کدوم بی پدری وعده داشته. میدونی این یعنی چی خسرو؟ یعنی بی آبرویی من. یعنی دیگه خان پیش رعیت اباحتی نداره. این دختر با هر کثافتی که وعده داشته آبرو برای ما نذاشته و تو هم تو این قضیه مقصری. خسرو با سری افکنده گفت چشم خان، قول میدم تا زمانی که عده‌اش تموم بشه 4 چشم مراقبش باشم و نذارم جایی بره. خان نیشخندی زد و گفت تا اون روز چیزی نمونده. سفت و سخت مراقب زنت باش. خودت خواستیش، خودت هم باید مسئولیتش رو قبول کنی. خسرو در حالی که با خشم و نفرت و نگاهی که هیچ شباهتی به نگاه چند دقیقه پیشش نداشت به من نگاه کرد و گفت خیالتون راحت خان، قدم از قدم برداره جفت قلم پاهاشو خورد میکنن. از حرفای خان حسابی دلخور و ناراحت بودم که به راحتی به من تهمت میزد. افراد خان که نفس زنان برگشتن خبر دادن که کسی یا کسانی رو تو این اطراف ندیدن و من با اینکه حرفای ارباب و تهمتاش تا اعماق قلبمو میسوزون، اما بازم نفس آسوده‌ای کشیدم از اینکه سهند و سهراب تونسته بودن فرار کنن و کسی متوجه نشده بود که اونا هم همدستای من بودن. خان از خسرو خواست تا تعاطوی ماجرا رو در بیاره و خسرو هم سعی کرد از من حرف بکشه و بفهمه همدستم کیه. اما من هیچ جور زیر بار نرفتم و فقط میگفتم تنها بودم. اما خان و خسرو با توجه به شنیدن صدای شیهه اسب حرفمو باور نمی‌کردن. آخه اون زمانی که من گریه ساری کرده بودم ظاهرا صدای شیهه اسب رو شنیده بودن. خودم هم حس کردم شنیدم، اما فکر می‌کردم شاید توهم بوده. خان شلاقش رو به سمت صورتم گرفت. وای به حالت زنی که یه هرزه اگه روزی بفهمم که با کی می‌خواستی فرار کنی. خسرو اما سعی می‌کرد خشونت به خرج نده و خانو به سمت حیاط اصلی هدایت می‌کرد. خان بعد از ناسزای مجددی که به من داد به سمت حیاط اصلی عمارت راه افتاد و منم به دستور خسرو به دنبالشون راه افتادم. هنوز دست از ناسزا بر نمی‌داشت و تهمت می‌زد و تهدید می‌کرد. اشکای منم بر نمی‌اومد. خان مثل یه برده با من رفتار می‌کرد. به حیاط اصلی که رسیدیم تمام زنای عمارت داخل حیاط و منتظر ما ایستاده بودن. با نور گردسوزی که تو دستای خدمتکارا بود چشمای سرزنشگر زنا رو می‌دیدم. محلقا هم شروع کرد به کنایه زدن و مثل خان به من تهمت می‌زد. تو این وسط یهو چشمم افتاد به زلیخا که مرموز نگام می‌کرد و نیشخند می‌زد. با هر حرفی که محلقا می‌زد و تهمت می‌زد که با چه کسی می‌خواستم فرار کنم
زلیخا هم حرفاشو تایید میکرد. طاقت تهمت‌های محلقا رو نداشتم و از همه بدتر یاد زلیخا و حرفا و تهدیداش افتاده بودم و دلم میخواست عقده دلمو سر یکی خالی کنم و خودمو تبرئه کنم تا این همه بهم نگم با کی وعده داشتی و آبروریزی و خیانت کردی و تهمت زن بدکاره بهم بزنن. یهو به سمت زلیخا هجوم بردم و با فریاد گفتم همش تقصیر تو بود. تو بودی که تهدیدم کردی و من مجبور شدم فرار کنم. حالا هم وایسادی اینجا به من تهمت میزنن تایید میکنی؟ ازت متنفرم زن. متنفر. زلیخا هاج و واج نگام میکرد و من به سمتش حمله کردم. واقعا روی رفتارم کنترل نداشتم. درسته که من از قبل نقشه برای فرار داشتم، اما اونم در تصمیم گیریم و مصممتر شدنم بی تاثیر نبود و حالا اونجا ایستاده بود و داشت نفت روی آتیش میریخت. خدمه به سمتم اومدن و منو ازش جدا کردن. اونقدر سریع این کارو انجام دادن که نتونستم کشیده‌ای تو صورتش بخوابونم و عقده‌های دلمو سرش خالی کنم. زلیخا هم خودشو به مظلوم نمایی زده بود و سعی می‌کرد از خودش دفاع کنه و خودش رو به بی تقصیر بودن بزنه. اما خسرو به اون شک کرده بود. شلاق خان رو از دستش گرفت و نزدیکش اومد و فریاد زد پس تو هم یه پای ماجرا بودی. زلیخا در حالی که ترسیده بود عقب رفت. نه خسرو، دروغه. من کاری نکردم. این داره از خودش حرف میزنه. خسرو که قانع نشده بود به سمت زلیخا حمله کرد و شلاقو به پاش زد. دروغ نگو زنی که تو بارها و بارها به خاطر این قضیه با من بحث کردی. تو روی ارباب در اومدی. پس حتما کار خودته. فکر کردی من بچه‌ام. زلیخا معلوم بود از برخورد ضربه شلاق با پاش حسابی دردش اومده، اما اونقدر مغرور بود که نمیخواست به روی خودش بیاره و مدام منکر میشد و میگفت من از چیزی خبر ندارم. من بیگناهم. اما خسرو دست بردار نبود و چند ضربه دیگه به پاش زد. این بار اما زلیخا اشک ریخت و با نفرت به من نگاه کرد. چرا تاوان فرار این زنی که با یه مرد غریبه رو من باید پس بدم؟ من از چیزی خبر ندارم. خسرو که از این حرف عصبی شده بود ضربه ها رو بیشتر کرد و با فریاد گفت اگه خبر نداری پس چطور میگی با مردی قرار بوده فرار کنه؟ هان؟ حرف بزن زلیخا. اون بیرون که کسی نبود. اگه بی خبر بودی و نقشه تو نبود پس گلی از کجا میدونست؟ گلی وقتی ما رو صدا زد مشخص بود از قبل براش برنامه‌ریزی شده و یکی بهش دستور داده. زلیخا با چشمای از حدقه بیرون زده به خسرو نگاه میکرد. خودم هم تعجب کرده بودم. واقعا عجیب بود. درسته که فرار من نقشه زلیخا نبود، اما گلی این وسط چی کاره بود؟ توی ذهنم 1000 بار حرف خسرو رو مرور کردم. یعنی گلی از کجا فهمیده بود؟ حتما کاغذ رو خونده بود. از این فکر آه از نهادم بلند شد. پس گلی به من خیانت کرده بود. اما یکم که فکر کردم دیدم نه. اون اصلا سوادی نداشت که بتونه کاغذ رو بخونه. تازه تو اون مدتی هم که کاغذ تو گنجه بود اصلا از جاش تکون نخورده بود. تو این فکر را بودم که گلی خودش رو وسط انداخت و به دست و پای فرهاد خان افتاد و به زلیخا اشاره کرد و با ترس گفت ارباب به خدا تقصیر خانم نبوده. ارباب به خسرو اشاره کرد تا چند دقیقه آروم باشه. بعد خودش رو کرد به گلی و گفت پس قضیه چیه؟ تو چی میدونی دختر؟ گلی در حالی که از ترس میلرزید رو کرد به ارباب. ارباب چند روزی بود که خانم جان بیقرار و دستپاچه بودن. احساس میکردم مشکلی براشون پیش اومده. محلقا میونه حرف گلی اومد و گفت ارباب اجازه بدید من بگم. ارباب با عصبانیت رو به محلقا کرد. تو ساکت باش. خودش همه چیزو میگه. و بعد به گلی اشاره کرد تا ادامه حرفش رو بزنه. منم این تشویش خانم کوچیک رو با خانم بزرگ در میون گذاشتم. محلقا خانومم دستور دادن بیشتر مراقب خانم کوچیک باشم. منم شروع کردم به مراقبت از خانوما. متوجه شدم در طول روز خیلی به حیاط میرن و پرچینا رو انگار چک میکنن. و من به محلقا خانم گزارش دادم و امشبم برخلاف همیشه خانم کوچیک اصرار داشتم ما زود بخوابیم. واسه همین احساس میکردم که حدس خانم بزرگ درست باشه و خانم کوچیک میخوام فرار کنن. واسه همین هوشیار خوابیدم و مدتی نگذشت که دیدم ایشون راه افتادن به سمت حیاط. منم دنبالشون راه افتادم و فهمیدم که واقعاً قصدشون فراره و همین اتفاقم افتاد. با شنیدن حرفای گلی نایه ایستادن نداشتم. حالم از تمام آدمای این عمارت به هم میخورد. آدمای رذل و کثیفی بودن که به راحتی دیگرونو میفروختن. این بین فقط خدا رو شکر میکردم که گلی بی وجود کاغذ رو ندیده بود که بخواد از اون چیزی به محلقا بگه. بعد از اینکه حرفای گلی تموم شد، محلقا که معلوم بود حسابی عصبانی شده، لب باز کرد و به ارباب با نیشخند تمسخرآمیزی گفت: فرهاد خان،
بهتره بیشتر مراقب عروسی که خودتون برای پسرم لقمه گرفتید باشید. اگه من این قضیه رو مدیریت نمی‌کردم، الان معلوم نیست با کی فرار کرده بود و آبرومون رو می‌برد. خسرو سریع به میون حرف مادرش برید. مادر جان، مروارید عروستونه. قراره به زودی با من ازدواج کنه. پس درست نیست پشت سر عروستون اینجوری حرف بزنید. در ضمن من خودم ظفرعلی رو با دیگر خدمه فرستادم تا اطرافو بگردن و خبری نبود. خان دنباله حرف خسرو رو گرفت. محلقا، حرفای خسرو همه درسته. از خودت شروع کن و نذار کسی پشت سر عروس ما حرفی بزنه. و بعد رو به جمعیت کرد و طبق معمول شروع کرد به تهدید کردن که اگه کسی پشت سر عروسش حرفی بزنه کاری میکنه که آرزوی مرگشو داشته باشه. از خان بودن فقط همین خشونت و زورگویی و تهدید کردن و بلد بود، نه چیز دیگه‌ای. اون وسط اما زلیخا دست بردار نبود و از حمایت خسرو از من حسابی دلخور شده بود. البته که حق داشت، اما خب من توی اون لحظات حسابی از دستش گفتی بودم و اصلا حقو بهش نمیدادم. سر خودشو وسط انداخت و گفت: خسرو، تو داری از کی حمایت میکنی؟ از یه زن فراری؟ ارباب با عصبانیت نگاهشو به زلیخا انداخت. انگار نمیخوای تمومش کنی عروس، مثل اینکه یادت رفته خودت یه پای این قضیه‌ای. زلیخا با خشم فریاد زد: من کاری نکردم. چرا حرفای یه دختر فراری رو گوش میدید؟ خان حسابی عصبانی شده بود و از عصبانیت زیاد سفیدی چشماش هر لحظه سرختر میشد. واسه همین رو کرد به خسرو: زن تو ادب کن خسرو، دیگه حسابی داره پاشو بیشتر از گلیمش دراز میکنه. زلیخا با شنیدن این حرف شروع کرد به پرخاشگری و فحاشی. خسرو هم هر چقدر سعی میکرد آرومش کنه فایده‌ای نداشت. منم گوشه ایستاده بودم و اشک میریختم. اهل عمارتم مدام پچ میکردن که خان هم متوجه این پچ‌پچ‌ها شد و به سمت من هجوم آورد و با عصبانیت گفت: میبینی زنی که میبینی اینا همه زیر سر توه. فرار کردی و حالا پچ‌پچ‌هاش واسه منه. حالا اون زنی که یه غربتی باید تو روی من در بیاد و به من فحاشی کنه. حرفی واسه گفتن نداشتم که خان با عصبانیت گفت: واسه من مظلوم نمایی نکن. موندم جواب آقا تو چی بدم. اگه به فهم تو فرار کردی که دیگه آدم حسابت نمیکنه. حقت بود زنده به گورت میکردم تا عبرتی بشی برای سایرین. اما حیف که پسرم. ادامه حرفشو نزد و بعد چرخید به سمت ظفرعلی و بلند فریاد زد: ظفرعلی، چوب و فلک رو آماده کن. با چشمای از حدقه بیرون زده به خان نگاه میکردم. باورم نمیشد که قرار فلک بشم. اون لحظه هیچ صدایی از کسی شنیده نمیشد. ظفرعلی چشمی گفت و رفت تا بساط فلک رو بیاره که خان فریاد زد: 2 میخوام ظفرعلی. با این حرف خان همه با تعجب به اون نگاه کردن و خان رو کرد به زلیخا: امشب تو و مروارید به دست خودم فلک میشید تا عبرتی بشید برای سایرین، تا همه بدونن وقتی کسی رو تهدید به فرار میکنن چه عاقبتی در پیش روشونه. و بعد من نگاه کرد و بعد از این دختر و زنای این عمارت بفهمن که عاقبت فرار چیه. و انگشت اشارش رو به سمت زلیخا با حالت تهدیدآمیزی گرفت و گفت: دفعه آخرت باشه صداتو پیش من بالا میبری، وگرنه بازم میدم فلکت کنن. زلیخا فریاد میزد و گریه و التماس میکرد که کاری بهش نداشته باشن و میونه گریه به خسرو میگفت: به پدرم حتما میگم تا ادبت کنه. مثل اینکه یادت رفته پدر من چه کاره بوده. مثل اینکه یادت رفته پدر من دست تو رو تو نظمیه بند کرد. مرد خسرو نیشخندی زد و گفت: دهن تو ببند ضعیفه. پدر دیگه تو دربار کاری نیست. پس تقلای بی خودی نکن و ساکت شو. من و زلیخا رو واسه فلک کردن آماده کردن. باورم نمیشد. من دختر یکی دونه صاحب خان، گلابتون عمارت اربابی، قرار بود فلک بشم. خسرو از خان خواسته بود که خودش ما رو فلک کنه و خانم اجازه داده بود و خودش حیاتو ترک کرد. در همون لحظه نگاهم به قمرتاج افتاد که خیلی آروم و بی سر و صدا پشت سر خان حیاتو ترک کرد و من تو دلم امیدوار بودم که اون بتونه واسم کاری کنه یا منو نجات بده. خسرو اول به سمت زلیخا رفت و چند ضربه کف پای اون زد. آه از نهاد زلیخا بلند شده بود و منم قلبم تون تون میزد، چون بعدش نوبت من بود. صدای گام‌های خسرو رو که هر لحظه به هم نزدیک و نزدیکتر میشدن میشنیدم. از ترس چشمام روی هم فشار میدادم و نمیدیدم که خسرو در چه حاله. اولین ضربه که به پاهام خورد، آه از نهادم بلند شد. ضربه دوم، ضربه سوم، ضربه چهارم، دیگه جیغم و فریادم گوش آسمونو کر کرده بود. اما ضربه پنجم، توی همون لحظه چشمامو باز کردم و با خسرو چش تو چش شدم.
و اون لحظه چیزی جز نفرت تو نگاهش ندیدم. کل وجودم از اون نگاه لرزید. ضربه پنجمو که میخواست بزنه، همون لحظه قمرتاج سراسیم خودشو به اون رسون و چنگی به دست خسرو زد و گفت: امان بدید خانزاده، امان بدید. و پشتبندش صدای خان که از روی ایوون مقابل اتاقش کاملا به جایگاه ما مشرف بود به گوش رسید. کافیه، همین الان بیا اتاق من خسرو. خسرو مات و مبهوت یه نگاه به خان و یه نگاه به قمرتاج انداخت و با گام‌هایی سست به سمت اتاق خان رفت. محلقا هم که مشخص بود از این وضعیت پیش آمده اصلا راضی نیست، با عصبانیت به دنبال خسرو به طرف اتاق خان رفت و تو همون لحظه قمرتاج و کیومرث و بانو به سمت من اومدن و چند تا خدمتکار دیگه هم به فریاد زلیخا رسیدن. اشکم سرازیر بود و درد کف پام امونمو بریده بود و کمرم هم به خاطر خوابیدن روی زمین حسابی درد میکرد. زلیخا اما وضعش بدتر از من بود، چون اون ضربات بیشتری نوش جان کرده بود. به کمک بانو و قمرتاج بلند شدم و لنگون لنگون به اتاقم رفتم. قمرتاج برای دقایقی از اتاق بیرون رفت و بعد با یک کاسه برگشت و کنارم بدون هیچ حرفی نشست و شروع کرد به هم زدن محتوای کاسه. متوجه شدم که داره برای زخم پام ضماد آماده میکنه. من اگه قمرتاج تو اون امارت نداشتم تا حالا مرده بودم. اون شب قمرتاج خانم تنهام نذاشت و بانو رو فرستاد و رفت. گلی و همراه نداد. اما من تمام اون شب فکر و حواسم پیش برادران بود که چه بلایی سرشون اومده. فردای اون روز بعد از ظهر متوجه شدم که پدرم به امارت اومده. میدونستم که حتما خان خبرش کرده. نگرانی عمونمو بریده بود. میدونستم که اگه جریان دیروزو بفهمه دمار از روزگارم در میاره. قمرتاج خانم که تشویش و نگرانی منو دید از بانو و مهتاج خواست مراقبم باشن تا خودش بره و از ماجرا با خبر بشه. مهتاج و بانو که اومدن گلی هم پشت سرشون وارد شد. با دیدنش تمام لحظات سخت شب گذشته برام یادآوری شد و فریاد زدم سرش و از بانو خواستم اونو از اتاقم پرت کنه بیرون. مدتی که گذشت قمرتاج خانم وارد اتاق شد. چهرش حسابی نگران بود. ازش پرسیدم چه اتفاقی افتاده. گفت خان و پدره در اتاق جلسه گذاشتن و اجازه ندادن کسی وارد اتاق بشه. دل تو دلم نبود و مضطرب بودم. قمرتاج خانم خبر داد که سهندم همراه پدرم اومده. با شنیدن اسم سهند تپش قلبم بالا رفت و 1000 تا فکر به سرم اومد که سهند دیگه چرا اومده. نکنه خان از قضیه دیشب و حضور سهند و سهراب چیزی فهمیده و 1000 جور فکر و خیال دیگه. ساعت زیادی از اومدن پدرم به امارت گذشته بود، اما همچنان با فرهاد خان جلسه داشتن تا اینکه بالاخره در اتاقم زده شد و وقتی بانو در اتاقو باز کرد پدرم را عصبانی جلوی در دیدم. با عصبانیت رو کرد به قمرتاج و ازشون خواست اتاقو ترک کنن و بعد از رفتنشون نگاهشو به من دوخت. سعی کردم به رسم ادب از جام بلند شم و بایستم، اما توانشو نداشتم. پدرم همونجا جلوی در ایستاده بود و با خشم نگاه میکرد و تلاش من برای بلند شدن رو که دید با فریاد گفت: کاش باهات قلم شده بود دختر، کاش مرده بودی، آبرو برام نذاشتی. فرار کردن چی بود؟ با این کارت آبروم پیش فرهاد خان رفت. حالا دیگه تره هم برام خورد نمیکنه. دختره نمک نشناس، مگه من چی برات کم گذاشته بودم که با من و آبروم این کارو کردی؟ آبروی برادرات هم بردی. با این حرفای پدرم بغضم ترکید و زدم زیر گریه. اون حق نداشت با من اینطور صحبت کنه. اون خودش منو قربانی خواسته های خودش کرده بود. نباید اینطور سر من داد میزد. اشکامو که دید عصبانیتش دوچندان شد و اومد جلو و کشیده‌ای توی صورتم زد و گفت: من بعد دختری به نام مروارید ندارم. به مادرتم میگم که همچین دختری نداره. تو دیگه اختیارت با فرهاد خان و خسروه. این چند روزا هم صبر کن و از این غلطای اضافی نکن تا خسرو عقدت کنه و بلکه این آبروریزی جمع بشه. شانس آوردی خسرو بزرگواری کرد و بعد از اون شاهکار دیشب باز تو رو به همسری قبول کرد. وگرنه خودت هم میدونی تاوان فرار چیه. حرفای پدرم تیری بود که به قلب من فرو میرفت، اما میون حرفاش چیزی از این که دیشب کسی همراهم بود نشنیدم. گویا پدرم هم مثل بقیه فکر میکرد من به خاطر تهدید زلیخا دست به چنین کاری زده بودم و از این بابت خیالم راحت بود و حدس میزدم سهندم چون از ماجرای دیشب با خبر بوده امروز پدرمو همراهی کرده تا از حال من با خبر بشه. از این شرایط موجود و حرفای پدرم قلبم به درد اومده بود، اما حالا که میدیدم هیچ پناهی ندارم و مجبورم زن خسرو بشم باید حرفمو میزدم. دیگه سکوت و مظلومیت کافی بود. من چیزی برای از دست دادن نداشتم. جای سیلی که از پدرم نوش جان کرده بودم و آروم نوازش کردم و بغضمو فرو خوردم.
و با صدایی رسا به پدرم که حالا پشتشو به من کرده بود گفتم: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.